Bago baharani vichar kesto ke sharani vichar chalenga hata mariya sawadhinarani vichar Dwani jihane gohare ganj Baluchistan mein दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Sogen pamatani gwaran barjaidare sangaran magwati eshi sara mukuchi logo seran Dwani jihane gohare ganji Baluchistan mein दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Beba madai no hatan bane baluchi sannatan ele edabi konnata zulme narazin chohatan Dwani jihane gohare ganji Baluchistan में दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Sogen baluchi bratiye Tanzani shudin matiye Mapakwe azatiye Mapakwe azatiye مروچگی حال و احوال باری کسی را هست نوکی حالی زاهدان تظاهراتان و اینگار اگر خاصی حالی هستین سنگتان توانند بگشند Dwani jihane gohare ganji Baluchistan mein दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Bago baharani vichar kesto ke sharani vichar chalenga hata mariya sawadhinarani vichar Dwani jihane Dwani jihane gohare ganji Baluchistan mein दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Bago baharani vichar kesto ke sharani vichar chalenga hata mariya sawadhinarani vichar Dwani jihane gohare ganji Baluchistan में दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Sogen pamatani gwaran barjaidare sangaran magwati eshi sara mukuchi logo seran Dwani jihane gohare ganji Baluchistan में दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Beba madai no hatan bane baluchi sannatan ele edabi konnata zulme narazin chohatan Dwani jihane gohare ganji Baluchistan में दुनिया सब गंजी दरे गंजी बलूचिस्तान में Sogen baluchi bratiye Tanzani shudin matiye Mapakwe azatiye Mapakwe azatiye بین‌المللی و مسائل دیگر هر جستی خاصی هستین برای چی سنگت رحیم دیوانه هستن ولی ناصر هم هستن یه دیگه سنگت هم هستن توانند شما جستانه پسه بدهند ولی پیش از این که
دیوان مردم وتی جستان شروع بکنند، من چه واجد رحیم اگه آمادگی هستین شروع بکنند یک مقدمه در رابطه با مسائل که حداقل میشم دیوان پش ببوتن و بعد ما شما شروع کنین که وقتی گپ و ترانان و بحثانی که هستن در رابطه مسائل مختلفی ته اپوزیسیون هستین داخل و این ورانگور. واجد رحیم تو آمادگی هستین گدا مایک شما اگه بفرمایید. خب من سلام عرض کنم دیوانی نندو کنم و اینی که دوکی آتگان چون پیسر هم سلام عرض کد محمد جان تو نهشت بود چای تمام کنه و دیده پسو چای گدا تو ویتاری و چای بری و تانی صاف بکنی مشکل نه. یک دقیقه دیگه اگر بل ما حتما سری یک تانی ویتی دست حالی تو هم 4-5 دقیقه گپ بکنیم آمادگی هسته در رابطه هر موضوعی که وقتی لوٹی. سلامت محمد جان. خب موضوع گپ جست پرس در رابطه با حزب مردم این و پیش چرچیز خوب من تمامی سنگتان سلامت کنوانی که جهل داشتن گروپ های یادا بورس و هر حال باز باشین که مشکل این هم گپ ترانی دیوانی هستین تا چوزانه هنی کاران بازن مروچی نمونه مثلا خوب تا اسلوهای کنفرانسی هستیم که به هر چی میشه سنگتان بوده بحث برگن همین دا لحظه برنامه ریزی کنگن در رابطه با ادامان به هم دا استکهلم هم کاری کنگن تو حتی دیگه سازمانان که خوب تظاهرات بازند هم یک چه مشکلات مرچان بوده که تظاهراتان جریند باز بیتیم بجاش تظاهراتان هم دست نمیبندیم بله خوب تظاهرات باید انتونو لحظه چه سنگتان هم بوده مشغولن و یهتش پیش دارند که حزب مردم تا مسائل مختلف همزمان درگیرین تا مسائل حل بکنند تا بسیار حل کنگش که خوب تیم لاگیتید ولی خوب تا جایی که دست رسیدین در رابطه مسائل یک سری عکس العمل یا عمل ببینید که هر دو لازمه چون حزب سیاسی فقط مسئله عکس العمل نه بلکه عمل هم هستین کار کنگین کار کرد پیش دارگین تو همین کاری که حزب مردمی انجام دیگه چون مشاهدان مفاد لوته تا مقدمه بگوشم سنگتانی که حتما حزب مردم تاریخچه از آنتین که 2003 حزب مردم مربوطه خب حزب مردم مربوطه چه اول رژیم حساسیت پیش داشت حزب مردم تا یک مثلا همچون حالت همچون جور کنگ نبود مثلا بی خبر و بی حالا بلکه پیش آیا در حدود 6-7 سال یک کمیته بلوچی هستد و یک نشریه ترانه و بحث و گپ بود که ما بلوچستان آینده چی بلوتیم و خوب وقتی که از مردم مربوط سپتامبر ماه نوامبر ماه رژیم مردم دیم در سوئد و تا روزنامه سوئد داغه یکی سرچ بکن قدیمی آوران هستند که خاص دیم داتا گتند که در رابطه با بلوچ کمیونیتی جوز فورس بکنند تنو خاص هم در رابطه با حزبا و خوب گشتر هم حساسیتش هستند که منی واریه گشتر بزانند که دولت سوئد متوجه بود که چی گفتند و دیم دادند کشوران اروپایی هم خنه لوتن و ایران باز درگیر و چون که دیسته مثلا مروچیا چیا هم لحظه که جاسوس ایرانی بود تگتند یا در حد تروریستی بلژیک هم آزاد کردند و خوب ایران حکومت هم احساس کردند که تو تروت ایران کارام بکردیم و خوب چه آبادی گذار حزب مردم در واقع یعنی به همین هر بیگی هم یک چیزی به موقعیت خب یه سرتر بعد ما را احزاب سیاسی بودین ولی خب هر چیزی هر کنه یک طرف بنیه و پایه لوتیدین یک چیزی لوتیدین یک مثلا ساختاری تر لوتیدین و یک سری ارتباط تر لوتی پیش آیا که خوشبختانه خوب هم کمیته زمانه هم جور کنه بود که تا کردان ترکان و دیگه سازمانان ایرانی ها و عربان ها و ترکمنان ها نزدیکی مثلا ارتباط و دوستی هستند که خود همین روابطان تیز مردم تو مثلا تا کنفرانسان و لازم خارج کشور شرکت بکنند و همین داخل کشور مردم ما بودی هم دیست اگرچه ارتباطات سک محدودتر هستند ولی خب یک سری مردم وقت هم ارتباط که با تیز مردم چه ما ابتدا تو تمام گونه کتاب مداری بود تگن یک همچین انتظاری بود که همچین اتفاقی بکنه و خود تیز مردم تا یه بخش به اصطلاح فعالیتان بین‌المللی بودی گسترش دادن تا پارلمان سوئد و دانمارک بیتن خوب گشتم کنسنتریشن هم دانت اند خوب تا پارلمان لندن بیتن و تا انگلیس یا بریتانیا بیتن و تا آمریکا و تا جهان دیگر آلمان یا هر جای دیگه
و خب یه طریقه و همین هم تا کنگره یاد کنگا حزب مردم نقش است کنگره ملت ایران فدرال که کدمی مزنی نه حالا اگرچه مثلا اهمیتی کنگره در استراتژیک این به خاطر که اگر ایران قراره که کشور دموکراتیکی بیتین باید ملیتان با هم دیگه یک ارتباط مناسبی بیتین و یکی چه کارانی که از مردم انجام داد همین دوا هم همه پروسه 2005 دیگه همه اتفاق کنگره هم اتفاق کرد که کنگره جور کنه بود اتفاقی نه برنامه‌ریزی شده ما اما کمیته هم پیش را فعال بود تگتیم به آنی که کمیتهاتی که بعداً به حزب مردم زانه بودن که به کنگره رو بیتین تا بچیانی که هست به اصطلاح گروهانی یک وایدانی که هستن بین ملیت‌ها ارتباط جور کنه بود که حزب مردم تایشان به اصطلاح یک پیشتاز بود این مواد ارتباط باز بری بود که مواد جمع کنن یک کمیته نیاد کنه و شش روابطی که ما را بوده بلوچ خوب راتر و تروان و ترکان و کردان یک رابطه نزدیک شخصی و دوستی بوده همارا و چون رقابتی هم نبودیم و همسایگم نه راتر بوده و تمام مثلا مرزی بوده دیگه مشکلی بوده تاریخی راتر بوده و دلایل متفاوتی بوده که تگت یک کارام بکنن و خب همزمان پدات یو ان پی هم از مردم بلوچستان عضو بود و خب وقتی هم یک اتفاق خوبیت و چی که مثلا رندا از مردم ها به صورت گشتر و فعالیتان برملی گشتر بکنتین رابطه میتونی گشتر بکنتین سالیانه مثلا چندین کار ادوکسی یا لابی چوزا لابی زر و امکانات و رای مردم رو دیدید که ما را نبوده ولی خب مرتو کار ادوکسی هم شکل بده مثلا فقط وقتی حالا بده وقتی خبر بکنه وقتی مثلا موضوع مطرح بکنه حزب مردم یک کار انجام دادن هم در سطح مثلا اروپایی هم در سطح سازمان ملل و هم در سطح آمریکا شمالی و تی پروسه خوب بوده و هنوز هم هستین و باشکار متفاوتی توجه جلب کنه در مسائل مختلف و دیگه بود که برای چند کوتاه کنم امیدوارم که رحیم جان هم چای وارد و تی گپام بونگیش کنم فقط لطفا تاش مقدمه بگوشم که بسیار یک شروعی خوبی بیتین و کسی شی باری جوسی هستین که دیگه ایرادی هستین که هم تو بگوشید سلامت من ناصر جان اتفاقا من یه دیگه چایم توانت بورم سلامت بده سگ شهر مزاد خوب به هر حال دیگه تر چای هاشون تو خب چای وارم با کمی منید یک کمی منید در واقع بونگاپان سوکتر کور راحتر بودم منتور پیکمکا اگر ایجاد گپ همشین برای جو سپورت گشتیر بیل پیششیه که به قول معروف جو سپورتس ها شروع ببند و امیدواریم که گرمین دیوانی ببینید و بدون هیچ گونه رو درواستی هر کس هر جستی هست در حد توان به شرطی که به قول معروف جستان امنیتی مبند جستان همین سیاستی باره ببندشان قطعا جواب بدین حتما اجازه بده اول من در ارتباط با دو تا نکته مطرح بکنمش که دیدگاه حالا می یا برحال فعلا مسائل روزن یکی مسئله مردم و مسئله ملت یکی دیگه دولت ملت و یکی دیگه هم ملت دولت به نظر من این ترما یک ترمان تاریخی هست که سک خوبند که در واقع بحث کنک ببند برحال یک مفاهیم یا مقولهانی ببند یا واژهانی ببند که مردمان فهمش در این رابطه یا برداشتش در این رابطه تقریبا نزدیک بکنم بعضی وقتا واقعا همین واژهان و مقولهانی برداشتن متفاوت توانند در میان فعالان سیاسی واقعا یک سری اختلافات پیدا بکنن به خاطر همین نبود برداشت متشابه حالا من نباشه 100% یکی کسی یکی بود نه ولی حداقل کمابیش نزدیک بودن برداشتنش مردم در اصل مقوله مردم که بر اساس افراد انسانه یک ترمیه یک کلمه که ما پیپل بگوشیم از زمانی که انسان بوده وجود بوده این کلمه و در پروسه های تاریخی هست که این مردمان عنوان های مختلف در واقع باید گرند پروسه های تاریخی اجتماعی هست که باید گرند بشن مثلا گندیم مردم ها یک زمانی به عنوان امت هست بیشتر همه دوران هست که حاکمیت در دست رهبران مذهبیه که ادیان مختلف برای جامعه بشری باید دیسته و هنگت هم برای مسائل هستن به شکل‌های کمابیش که بعضی جاگه هم برای شدتش کشتر تو بعضی جاگه هم یک شکل دیگه هم هستن مطرح
ولی بعد از ایشی که حداقل این دورانی که این اروپایی کشوران تا که تقریبا تانت مردم بگوشیدن که تحولات اجتماعی بدلیانی که در واقع مردمان چاگردی تا وجود یحتگن تویشا نسبتاً تونه بگوشه کلاسیک هم و ثبت و ضبط هم کنک بودتگن. خب برگردی بیشی که ما شد تمام حدود 350 400 سال تقریبا همین اولوش این اروپای تا همه دورانی که در واقع رومنانی پایانه گندگی این که یک انقلابی به نام انقلاب رنسانس وجودیه که همه تغییر و تحولی که رهبران مذهبی مجبور کنن که توسط مردم و توسط در واقع کلاتانی حاکمان و شاهان و نظام برای قوانین از زمانی که بودن تو شاه بیشی که قدرت در دست دیگه شاهان ببید و به همین دلیل که گندی مثلا کلمه رعیت دیگه به عنوان یک ترم یا یک مقوله یک واژه‌ای بیتن که برگردی به همه کسانی که قول معروف گشتری املاکش هست، گشتری برال جایدادش هستن و طبیعیه که گشتری معلوک هم دوربرش بیته که باید نیروی سرکوب هم باید درست بکنن تویشان. اما بعد از این گنده دورانی که باز هم همین اروپای تا انقلاب کبیر فرانسه وجودیه گنده که بودن دیگه با توجه بشی قدرت در دست مردمان که اینا دیگه ترم‌های گذشته و دیجا بدل کنن و مقولای گذشته و دیجا بدل کنن و تبدیل من به شهروند. شهروند در واقع یک مفهومیه یا یک مقوله که برگردید بیشی زمانی که یک همبستگی در میان یک مجموعه از انسانها به خاطر یک سری مشترکاتی که هستش، حالا زبان به عنوان یکی از مهمترین آنه، بعد بالاخره فرهنگ و هنر و بعضی وقتا برای مسائل ادیان و باورهای ایدئولوژیکیشان هم هور کنند و هم دیگه که یک مجموعه وجود بیاد که بودن تماما دیگه کلمه رعیت بودن به کار نرود بلکه بودن پهکمات شهروند حساب کنه و بر اساس چارچوب های دورانی هم که این شهروند شکل گرفته برابر حقوقی بین شهروندان مطرحه در مقابل قانونی که کی اجرای کن دولت اجرای کن و زمانی که سخن از دموکراسی مطرح بیده که در واقع انقلاب کبیر فرانسه آغاز همه حاکمیت مردم یا همه دموکراسی ادارند که مسئله در واقع رأی و انتخاب مردم به عنوان یک مرحله تاریخی از جامعه بشری مطرح بیده که کسانی که مسئولیت‌های اجتماعی پرشدگی بیده توسط مردمان انتخاب کنه بعد وشی همین دورانی که برای دیگه ملت داری شکل گیرد بعضی جاگان گندگی ماشما که برای یک ملتی که داره یک زبان یک فرهنگ چانه که خیلی کم منطقی پیمه بخاطرش که متاسفانه قبل از ایشی امپراتوری های بزرگی بوده گندگی بعضی جاگان ملت ها دولت پیمه کنن یعنی ایشی که به یک شکلی همه کلاتانی واجهان در هر کجا که بودتگن تو هستن تو اشان توانند یک نفری چه اشان چه درستان سردستیر ببید و یدگران برای همایی رهبری بمندند و ادانی که گندی برای دولت های مختلف دیگه براوت معروف شکل داد ادارند که یک شکلی توانه بوشه ملت دولت در ارتباط با همه ملتانی وقتش توانتگش ویتی ملت پیم کنه به طور مثال اگر چنانچه ماشما بلوچانی شرایط تاریخی و شرایط اجتماعی طوری بودین که همین دورانانی که برای امپراتوری های جهانی مثل انگلیس یا حتی هندوستان شبه قاره هندش دسته تا گرفت و برای امپراتوری ایران هستند هم امپراتوری روسیه و برحال بدوبستان و برحال تنشانی که بین همه امپراتوری وقت هستند دوشن گندگی این دورانی تا ماشما بلوچ معلوم متاسفانه در آن شرایطی که بدون هزینه امکان بودتگ که بتوانند ویتی ملت دولتان تشکیل بده موفق نبودتگم به دلال برحال ما ساختارهای اجتماعی بگیریم زمانی که نتوانته یکی به عنوان لیدر یا حاکمی بتونه دیگران رو بوتی قدرت تصدیب بگه هرچند که ماشما اگر دقت کنید نصیرخان نوری معروفه به عنوان کسی که توانته بوده که سجین بلوچستان مشترک بکن یک بکن هور بکن و برگردید در واقع به همه دورانی که
همین هولوشانت که یا شاید منده که قبل تر از انقلاب کبیر فرانسه که ملت به شکل گیری، اما به دلیل ایشی که محیط اجتماعی بود از نظر رشد کلاسیکی شرایط نبود تا گندگی هنگت هم هر کسی که قدرت هر کسی دیگه بالاخره سعی کن که ویتی امپراتوری جور بکن، ویتی به قول معروف حاکمیت جور بکن و یک حاکمی ببید و یه دیگه حاکمان دیگری که هستن حاکمان حاکم ببید یا شاهنشاه ببید که متاسفانه ماشو بلوچستان نه تو تا زمانه که همشین که توسط امپراتوری های جهانی تنشانی که بین بران انگلیزان و روس هستند و به اضافه یک موقعیتی که دوره قاجاریه هستند زمانی که و تنشانی که بین شام و امپراتوری عثمانی بود ایشین که گنده بحر به مشما و متاسفانه گنده که برحال نهایتا مرزهایی که به عنوان گولدسمیت یورندان انتشان کشک بند بلوچ سه جاگاه بحر بی منظورشی که برحال ماشما متاسفانه قرار گرفتیم تا حالا پاکستان مثلا یک شکل دیگر این که بودن اصلا کلن امپراتوری بریتانیا در واقع خاصی امشیت با اینکه بود یک کشور مستقلیت بود ولی نهایتا جهت تامین منافعی که امپراتوری انگلیس هستند در تقابل با امپراتوری روسیه و نظام فلانچنگ گندگی بلوچستان به هر حال اشغال کرد و یک بحری چه دولت وقت ساخته ای که در واقع انگلیس هم فهم کرد پاکستانش قرار داد ولی این بحر دیگری که خط گلدسمیت لاین ایدیم قرار گرفته به عنوان یک بحری چه امپراتوری ایران بود که الان دیگه گندگی که به شکل یک سرزمین ایدن که دیگه دولت ملت شکل گرفته به دلیل ایشی که چون امپراتوریه و ملت های مختلف ده هستن حالا به زور سرنیزه به هر شکلی که دستش میگن که دولت ملت ایران یک شکل گرفت و برحال بودم یک پروسه کلاسیکی تقریبا بود اگر ما شما انقلاب مشروطیت به یک شکلی مطرح بکنیم واقعا یک تحول اجتماعی سکی مزنین تاریخی بود خاورمیانه تا که متاسفانه به دلیل بازم هم تنشانی که بین ابرقدرت ها هست توشان گندگی جنگ جهانی اول بعد از جنگ جهانی اول انگلیس اوتی کودتای انجام داد و سلسله پهلوی شارت بوده و اصلا سیستمی که قبلا توسط از طریق انقلاب مشروطیت در واقع تگت شکل بگی و یک شکل شاهان بلید که دیگه قدرت نبی و هر یکی چه ایالت های مختلف و به صورت استیت های مختلفی که هسته ویتی حکومتانش و منتها حکومتانی که به قول معروف که در دوران قاجاریه به عنوان ممالک محروسه تن یک شکل مثل سیستم های مدرن بود که انجمن های ایالتی ولایتی در قانون اساسی مشروطیتش مطرح کنه اما متاسفانه گندگی که به هر حال پس از اینکه دولت تمامیت خواه وجودیه من فکر کنم شیه دیگه لازم به بحث نه چه صدماتی ملت بلوچ نیست نه تنها نه تو انتیکویتی به قول معروف ملت دولت رو پیم بکن و به دلیل همشه که نه تو ملت دولت رو پیم بکن به عنوان یک مستعمره از این دولت های تمامیت خواه و حتی هویت تاریخی که طی هزاران سال واقع هزارها مردم ها بودن در جغرافیای بلوچستان تو انتیکویتی به عنوان هویت تاریخی باید پیم بکنه یعنی حتی برایشی که به قول معروفی تمامیت خواه هم داستان یا اما پروژه یا اما سناریو یا اما سیاست یک دولت یک به قول معروف ملت و یک زبان و یک فرهنگ و یک مذهب پیش ببره دیگه لازم به توضیح نیست که چه صدماتی تریبتی ماشما دیسته به همین دلیل که به هر حال گندگی مجموعه های انسانی که به عنوان هویت های تاریخی مشخصی در جغرافیا مشخص شده کرده هرگز حاضر نبود نلورتگش که هستی و پجار تاریخی که پیشان جور کنه تا هزاران سال پر راحتی چه دستی بده و یک نوع مقاومتی در میانشان پیش آمد همچنان گندیم برحال یک جایی مثل ایران تا که به عنوان یک کشور کثیر المله یا متکثر برحال هر چی حساب بکنه کرد بلوچ لور عرب ترک ترکمن و فارس هستن توشانشون تمام هر یکی چهشان دارای همه هویت‌های تاریخی ولی در یک به قول معروف جغرافیای این جغرافیای ها یک ملت دیگه نیم ملت‌های گوناگون هستن توشان اوکی بحث نو ایدان بره گردید که
کنشگران سیاسی هر یک چه ملیتانی که به هر حال در این مجموعه ای که این سیمسار و مرزانی که به عنوان مرزهای سیاسی هم پنکنک بودن، نه طبیعی که در طول تاریخ به قول معروف شکلش گرفته، بلکه بر اساس قدرت ها و منافع یک سری قدرتان که این مرزان سیمکشی بند و خط کشی بند و شاه تکنچین حالتی تکنچین دورانی چی بوده چی گوسته و چی گذگه توشان کنشگران جهدکاران سیاسی برحال بر مبنای شرایطی که تهی هسته و بر اساس تحلیلانی که پوتش هستند نشان باید یک نقشه راهی پوتش ببیتیم که سیاست شرکات دیما برن تا بتوانه وتی حق بلوچ بگیرن. به همین دلیل که حزب مردم بلوچستان در این رابطه از آنجایی که بلوچ از نظر تاریخی یک ملتیه و بلی که تقسیم و بهر چون کنگ بوده، ولی به شکل کلی این سجین کسانی که در طول تاریخ دوانتگش به هویت تاریخی یک زبان و یک فرهنگ و برای یک بدو بستان زندگی برای پی میکنن یک ملتی هستند، اما گندگی که بهر کنگ بوده و الان این بحری که ماشو بلوچستان غربی گوشه که در داخلی را هستند شی سرنوشت متاسفانه بلوٹی ماشو یک ملوٹی گره نیوارته سرنوشتی که آدگه ملتان در این جغرافیای سیاسی که به عنوان عضو سازمان ملل به هر حال جهان هم و تارا به یک شکلانی هر کجا که منافعش هم ایجاب بکنده و تارا پایبند به حفظ سیمساران و مرزان گرفته شد. بدانید که گندگی که بلوچ، کرد، ترک، عرب، لور برحال تمامشان در مقابل تمامیت خواهیشان ویتی فعالیتانش چیز کرده و برحال به یک شکل مقاومتش کرده. حزب مردم بلوچستان از آنجایی که مردم بلوچ را به عنوان یک ملتی زاند، یعنی به عنوان شهروندانی باید ببند که برابر حقوق ببند، نه به عنوان رعیت هایی که به هر حال بسیاری از این رعیت ها به هر حال در ارتباط با یک کلاتانی واجه هان حاکمان یک نوع بدهی به اصطلاح هستی پیشان. به همین دلیل که راج مستری یا حاکمیت ملی بلوچی حقند و ایشی در واقع استراتژی است که احزاب مثل حزب مردم بلوچستان به دنبال به دستیاره همین حق. اما از آنجایی که بلوچ وقت به عنوان یک ملت مستقل نهه این راج مستری در یک همچنین شرایطی که هستندشان متاسفانه نتواند به شکل یک حاکمیت کاملی ببی و همچون که ماشو برحال تجربه زندگی پیش داشته و سیاست هم هیچ موقع سیاه و سفید نهند، بالاخره تو بر اساس آنچه که امکانی هست به دنبالی داری روشا شید که بلوچ در چارچوب این مرز جغرافیایی که به نام ایران هستند تلاش باید همیشه بیتن که به هر شکلی که ممکن هستیم حداقل بهره چه حاکمیت ملی به دست بیت باز همیشه به نفع جنبش ملی مردم بلوچه. تا این دوران تا این نسلی که در واقع برحال می دوران بوده و نسل‌های جدیدی که حالا هستند و دقیقا ما شما حس کنگین گندگین لمس کنگین که چطور می دوران تا که مثلا اوایل انقلاب 57 است چه بینش و چه شناختی ما را هستند و چه توانی ما را در ارتباط با تلاش برای به دستیارگی حق چی بوده و خوشبختانه گندگی روز پر روز توان قویتر و قویتر بیتن و رسته تا جایی که مروچ ماشمه گندگی مثلا این جنبش انقلابی اخیری که شکل گرفت به نام زن زندگی آزادی هم چه تأثیری سر نسل‌های واقعا جوان بلوچی هشته و هم چه تأثیر سر نسل‌های قبلی هشته و همشین که گندگی ماشما الان با توجه به این ستم‌هایی که حکومت‌های تمامیت خواه ایدئولوژیک اینچنینی مثل جمهوری اسلامی و یا حتی حکومت سابقی هم که بوده تلاش همیشه بوده که اصلا بلوچستان تا جایی که دستش برسی عقب مانده و به قول معروف از نظر سیاسی پراکنده و از نظر اقتصادی هم محتاج بار بیارن. به دلیلش یک باورش ایشی بوده که از آنجایی که این تنش‌های بین ابرقدرتان انگلیس و روس و برحال امپراتوری عثمانیش و پروشتشان و دیگه ابرقدرتانی که هستندشان مریوچ یک بانداتین روس همچون که در دوران تزاران اما تزارهای به قول معروف روس طرحش همیشه بوده که یک شکلی با آبهای گرم دسترسی بده و حتی پس از انقلاب سوسیالیستی که در شوری بوده حتی اشاری هم طرح همیشه بوده که بیاید و این رو برسن. به همین دلیل که گندگی مثلا
حکومت مداران ایران در دوران پهلوی به طور مشخص به قول معروف برنامه شمشیر ما بلوچستان تا هیچ چیز نلوتیم کنیم دلیلش بلوچستان بلوچیم باندت نشه می دست در رو و این ابرقدرتان جهانی مثل روسیه سابق و نظام چی که احتیاج زیادی به آبای گرمه یا انت بالاخره بلوچستان و داره مستقل کردشون. حالا بگذاریم ششی حتی بعد از اینکه این امپراتوری به شکلی به گفته بعضی از سنگتان چپ قدیم امپراتوری سوسیالیستی میبینید یا حتی ما امپراتوری دوران سزارها میبینید تو ایشان یا استعماری که برای ارتنام بگیرید ایشان حتی پرشت و رفت ولی با وجود هنگتن گندگی روسیه تلاش همشین که و تر برسینی به آبایگر در مجموع ملوتان شرف باشن که با توجه به شرایطی که در واقع ماشمار بلوچان هسته ماشمار هیچ چاره ای نیست جز ایشی که ویژگی های خاصی که ماشمار منطقه تا هسته جاور حالی که ماشمار راجمان هسته حالتان مطابق ماشمار نقشه را باید تعیین ما از مردم بلوچستانی نقشه را برای رسیدن به حاکمیت ملی همیشه که تا زمانی که حکومتان تمامیت های بر ایران حاکمه هیچ یک شی ملتان مختلف به حق قوت نتواند برسد و تا زمانی که در واقع یک نوع ساختاری در ایران وجود میاد بودن واقعا فضای دموکراتیکی حاکم یک فضای سیاسی دموکراتیکی در واقع سرافزلتر نسبت به دیگه تفکرات دیگه ببینید شاه گرگ حق بودن به تک تنهایی سک مشکله یعنی در واقع یک نوع ذهنیتی برای برابری طلبی اگر چنانچه در میان تمامی مردمانی که هستن از فارسی بگیر تا بهرحال بلوچ و کرد و ترک عربشانی که هستیم اگر این ذهنیت برش ببینید برابری طلبی در واقع به عنوان یک بنیاد فکری محوری ببینید بچه که کاملا مشخص هر کجا که زنده بارای کلمان ماشوا میشه تکرار شکنه زندان بانوات هم همود زندانه فکر مکنه که مثلا حکومت های دوران پهلوی حکومت دوران خمینی و خامنه‌ای شاوتش واقعا بطارت به عنوان قدر قدرتان موفقی زانند شد به دلیلش که همیشه دوچار چالشه همیشه دوچار مقاومتی هست که ملت های مختلف در گوشه و کنار این سرزمین داره انجام میدن پوتش بنابراین همه دانند که تلاش باید همیشه بگه در جهتی باید پیش برن یک حکومت یا یک ساختاری بوده وجود بیاد که حداقل همین حاکمیت ملی که داره خبر کنید در موردی به شکل نسبی در این جغرافیاهای گوناگونی که هویت‌های تاریخی شکل گرفته این پجار تاریخی و تا شکل داده بودن بلوچ و کرد و ترکمن هستی او دا حداقل در درون سرنوشتش دست وتش میبینه و وقتی که سرنوشتش دست وتش میبینه بدون شک او دا نهادها و ارگانهایی که برای اعمال حاکمیت مردم بلوچ به طور مثال حالا ماشه بلوچان باره لازم هستند به شکل ساختاری وجودش یارن وقتش زمانی که مثلا در یک سیستم فدرالی در یک ساختاری که بوده برای اختیار درونی و سرنوشت درونی دستوتش میده که کاملا مشخصه وقتی که یک سیستمی ببینید که از کانال انتخابات مردم بتونه بودن نمایندگان سیاسی در یک جامعه که فضای دموکراتیک آزاد و آگاهی بتونه آگاهانه نمایندگان سیاسی انتخاب کنه طبیعی که در پارلمان یا در مجلس ملی منطقه‌ای که بوده در داخل بلوچستان هسته پارلمانتریان یا به اصطلاح اعضای مجلس یک دولتی رو باید تشکیل بدن که بیانگر چی بده که دولت منتخب مردمه و خوشبختانه اگر چنانچه واقعا یک سیستم دموکراتیکی ببینه یک سیستم ارثی ببینه طبیعی که بالاخره بعد از 4 سال دولت بده امتحان که پس دا پد هم مردمانه که توانه پد رای بدن و بچاره چی و ایشی باعث میتونه که بودا این نهادهای لازم برای ایشی یک ملتی واقعا قدرت سیاسی حس بکنه که دست بتن به طور نسبی بازم مطرح کنه به دلیلش مثلا حالت استقلالی که در ذهن ماشما چه حالا کشوران ایران ماشما در نظر بگیرین که فقط یک ملت هستن بودا دقت باید بکنین که الان در این دهکده جهانی بوگو به اصطلاح سرمایه‌های جهانی دیدیم آدم رو بگیشن مرزهای سیاسی در واقع فقط سمبولیک بونن مرز مانند توشن
گیشتر بده و بستانها بین جوامع مختلف و اطراف که هیچی حتی جوامع بین المللی در واقع انجام میگیرند. به همین دلیل به استراتژی ایشیند که ما برای ایشی که ایران حکومت های تمامیت ها پروشک ببند و یک ساختار سیاسی دموکراتیک فدرالی که یا ساختار حکومتی جمهوری فدرالی که در واقع اودان دین و ایدئولوژی از دولت درا ببید که خوشبختانه الان تجربه حداقل 44-5 ساله که جمهوری اسلامی اوران منطقه تا برای همه عقب مانده ترین مردمان در واقع ثابت کرده وقتی که یک فرقه خاصی قدرت سیاسی در دست ببید جنایت میکنه به دلیل تاکنه تقسیم میکنه به خودی و غیر خودی و سیستم راندخاری و به هر حال ارفاق و ارفاقگری وشان داره انجام میده که این نظرند که شی به طور مشخص برای اکثریت قریب به اتفاق این مردمان و خصوصا پس از این دورانی که شعار زن زندگی آزادی در واقع وجودیت پیشی داشته که بوده در واقع شایستگی ها به عنوان معیار ببن برای مسئولیت دهک نه اینشی که چنگ به قول معروف در ارتباط با یک فکری طرف از نظر ایدئولوژیکی و فکری و عقیدتی نزدیک انتو نزانه وفادار با فکر یعنی حتی اگر چنانچه یک آدم ایدئولوژیک یک آدم مذهبی که با تفکرات خاص هستن وقتی که در دولت قرارگی این سیستم جدایی از دین از دولت چی بشی تو بودن دیگه مسئوله که همه قوانین عرفی که توسط مردمان در این پارلمان ضبط بودگن اونان قانون درته آن باید دنبال بکنه نه ایشی که تیوتی شخصی عقیده و به قول معروف ایدئولوژی خاصشان شیه و در هر صورت در ایشی که آزادی به قول معروف بیان ببید و تحزب ببید و هیچ کسی دیم نباید گرک ببید و رسانه آزادی شاید بحثانی که ضرورت نیست منش مطرح کنم اما از سوی دیگه برابر حقوقی جنسیتی هم به عنوان یک اصلی است که الان جامعه بشری با قدرت خیلی قوی داری به همه سمت پیش رو برخلاف میل و تمایل ها کسانی که از نظر ایدئولوژیکی و از نظر به قول معروف عقیدتی چه عقیده‌اش هستن پیشا آن عقیده و ایدئولوژی به جای وقتش ببیته برای کسان وقتش ولی تحولات اجتماعی پیش دارد خیر جنین و مردین به عنوان دو تا انسان متساوی الحقوق بلی که از نظر فیزیکی به قول معروف طبیعت بنا به یک سری مسئولیتانی که دارن تفاوت‌هایش هستن ولی از نظر حقوق اجتماعی سیاسی و هر جنبه دیگر از نظر حقوق حساب کنه برابر حقوق باید زانک ببد و به همین دلیل که الان مثلا برابری جنسیتی از یک طرف و جدای دین از دولت به عنوان دو تا موضوع کاملا پذیرفته شده از طریق اکثریت مردم الان در جامعه‌ای که ما شما الان به نام ایران جاهلی صاحب مشخص کنه و در بخش برابر حقوقی ملتا ایشی هم در واقع حداقل پیش دارک بود در همین مرحله چی که گندگی که مثلا الان مشعل فروزان زن زندگی آزادی گندگی که در دست ملیتان که هنگت یک شکلی بطاری داشته و زندگی چون امیدوارم که برحال شعله ورتر ببیته یعنی چرکا ببیته که دیگه یواش یواش بخول برای جل برودشان ولی خب تمام بستگی هستیم بیشی که فعالیتان چطور کنم نو اگر چنانچه ما شما من فکر کنم بیشتر وقت نگم بین با جوست پرسانی که برای این به استراتژی همشیه که برای راج مستری بشی که شهروندان یک اجتماع یک جامعه یک گروه تاریخی مشخصی که به هر حال مروچ به اونان راج و ملت باشه بیته حاکمیت در دست راج ببیته این حاکمیت در دست راج مستری یا در دست مردم ببید ایشی به معنی ایشی نهند که در درون مردم اقشار اجتماعی در درون ملت اقشار اجتماعی و مردمانی پدام با هویت‌های گوناگون و تشریح هویت‌ها تو نه هویت‌های اقتصادی و هویت‌های به هر حال فرهنگی و هنری و اجتماعی بودن ولی در یک جامعه آزاد و دموکراتیک به همین دلیل باشه یک فضای دموکراتیک باید بود حق هست نبودن هر قشر اجتماعی به دنبال به قول معروف فعالیت و کار سازمانی یافته برای تأمین حقوق قشر اجتماعی وقت بیده و خب طبیعیه که بوده به شکل رقابتی داره کار کنه ولی در یک فضای دموکراتیک و آزادی وقتی که این رقابتان سالم ببه کاملا مسلمه که بوده به شکل به قول معروف حق به جانبانه همه کسی که زی حق
و شایسته به دستگیری قدرت توسط اکثریت مردمانی که مجموعه از همون ملت یا از همون راج هستند توش انتخابات و به همین شکل برای باید ادامه میکنن. برحال اگر جستی در این رابطه هم هستد که من نتوان در پیش گفتار به قول معروف گپش بزنم، شما باید بودید مزنی پهل بکنید ولی بتونید هم برحال بودید نظرات مطرح کنید و همیشه که جست بکنید. حالا شکل شرکای سنگتانی که مدریتور هم تو دارن معروف مدیریت کنن جلسه بستگی با این سیاست شرکایی. من باید شما وقتی گپانم دو گوانتگران و گوش دارن شما عزیزانی جستان یا شما عزیزانی سلامت. مهربانی حاج رحیم من تمامات نوکر مردمان دیوانم و شاد گوشن. البته قراره که گپ کمتر ببیتن گشته جسپورش ببیته ولی انگه دیوان مردم جستان شروع نکتا تکست واجه پهرهی یا یک گوشی من یک جستی کنن ایشن که شما تلگرامی کانال و زبان پارسی انت او شما جاران په پارسی زبان انت وحدی که شما گل به نام بلوچستانی گنت یا شما بلوچی نزانید یا شما یه جاران په پارسی زبان شنگ کنید و دیگه ایشن که بلوچانی گشترین بحر رو دراتی و سرونی بلوچستان. حالا منی حالت ما یک حزب سیاسی هم کوشش هم ایشن که به بلوچی زبان هم کار بکنیم بله می واک نرسی حقیقتا کوشش کتا و می کوشش ایشن که می پاکین گپ و ترانانی که بسیار درونی هند و تی حزب درونی هند تکست سوشیال میدیا ملک مردم ما گندن گشته پارسی نویسند واتساپ و تلگرام و یا که اینستاگرام ها ولی ما کوشش کتا که وقتی حزب و وقتی باسکان که هیل بکنن بلوچی بنویسند یعنی وقتی خبرها تکستی که نویسند رد بدل کنند کوشش بکنند بلوچی ببیتن هر دولی که نویسندی به هر شکلی برای کوشش بکنند بلوچی ببیتن پیش هم می باسکان هم کوشش کتا که بلوچی زبان هم کار بکنند بله گشتر ما سیاسی کردیم من نظر و رحیم تر اگر البته روشن تیوی یا مدتی هم ما را هست چندی سال کار کرد هفته یک روزی برنامه بلوچی بوده و کوشش باز کتا ما بله پدا هم بلوچانی که دنچه بلوچستان باز هنه حقیقتا ما دنه بوانلو چند من گشتر گمات کوهیم همانی مگیم که دن ما باز نه تان زبان بلوچی دیما بره اینکه زبان بلوچی گسترش بده دن چه بلوچستان باشین که مشکلی گپیم به نظر من البته انتقاد بجاید ما کوشش کنیم ولی گشتر واقع نرسیم بزنیم من نظرم سنگ ناصر یا رحیم توضیح گشتر دن واجه پهری جستا یا نه حالا من حالت گپ همیشه تکیه ما درست به عنوان بلوچ که هستیم به دلم شی لوتیده که بلوچی هم دیگه سرپد بیم بله بیال مکنیم با توجه بیشی که نزدیک یک قرنی متاسفانه که ماشمی بلوچی اما زبانی که کشوری تا به عنوان به اصطلاح زبان رسمی بوده و خب مغضوب بوده واقعا ضعیف تر بوده و به همین دلیل وقتی که ما بلوچی کم کنیم وقتم یک کم که به قول معروف یک حسی بدیم وارد هستیم که ما نتونیم مطالبان طوری بگوشیم که یه دیگه بلوچ هم به شهری سرپدش رو همچون که شما مطرح که واجه پهری عزیز که ماشوی گیشتری بر بلوچ نمانه که مشکی بلوچانی پناهتن و ایشی هم یک حقیقتی هست و ایشی هم که بلوچی زبان اگر بلوچی هم زندگی ایشی هم یک حقیقتی هست که همه براتانی همی ضعیفین کوپگانی سرا بوده و داشته گشی ماشوی پناهتن مغربی بلوچستان کهاری حکومت و هنچو بوده که کس نوشتگش که یک نوشتان که بلوچی در بکنی حالا بغیر چیش یک مجبور شده که مدرسه هم تمام ماشمی یه دیمه و آدم برحال ماتی زمان میبید دیگه زبانی سرا ببم ولی کم سے کم آنگو هم مشکی بلوستانی تا
کسی دیمش نگرفته وقتی که لورتگش مثلا کتابی به بلوچی بنویسن یا یک مجله ماهنه و گاهنامه به بلوچی زبان در بیارن و ایشی سک باز کمک کرده این مسئله سرا و جای واقعا هم شکرگزاری و هم تحسین هسته این عزیزانی که می مشرقی بلوچستانی تا توانتگش بلوچی زبان یه دیارتگش تایدن و ایشون مطمئنه که چه دو بعدی که توشین مهنت کش و زحمت کش این جهدکارانی به بلوچی زبان مثل واجه پهری و برحال آیه همکار و سنگتانی که هستن توشا و در این حال هم در سطح بین المللی هم تا جایی که بلوچه هستم کوششش همشیند که کم سے کم وقتی بلوچی در جای دستش رسیده وقت بلوچ که برکم به بلوچی بنویسن به فارسی یا نزانو به انگلیزی بنویسن ایشی منه حالا یک سکش در این احساسیه و ایشی تقویت کنه گلوچی و امید گشتر همیشند که بلوچی زبان وقتی رشد کند قطعا کندی بلشترم بیال مکنی ماشمال هرچند که ماشمال تا جایی که دست نرسید تا وقتی که هیچ بر ماشمال انگت هم دولتی نبوده ای بار سنگینین ماشمه ویتیک و پگان سرد و وقتی باید بالاخره ای بار زحمت کشن کوشش کنی بعدی که یک دولتی بیاید تو بهرحال بوده مجبور بوده که مسائل آموزشی و بهرحال مسائل کاری و اداری و شام ببند چرا ما دلجه میگاه وقتی امکانات برای رشد زبان سک باز گشتره بچه شک هنو ماشمه هستند شان جای شکر انتیشه که در هر صورت بلوچی زبان برخلاف کوششی که قدرتمند انجام داده بلوچی زبان آرام توسینن تو مرایننتی بلوچی ماشو بلوچانی وش قسمتیند که جهدکار ادیب وانتگش واقعا بلوچی زبان تنی ودی زندگ بدارن خاص طور که هنو بلوچ راجع محلوک بلوچی زبان وتی مهمترین پجار راجع زانته چیه واقعا کوشش باید میکنه که تا جایی که دستش برسیده تا جایی که امکانی بیبیده حتما این کارا میکنه بعد پهره جان اتفاقا توانتی همی دیوانانی که دانش هلگی شان به زبان فارسی بلی شنونده هم گشتره بود قول معروف در سطح وسیعتری هم همین ماشمی که پتالا ایدهان عقیدان هم مطرح کنه که بودن توشم ولی خوشبختانه با توجه بیشی که این حس ماشما پاک هسته میکوشش همیشه که ادام بلی که می پروشتگیم بلوچی بقول معروف نزانه وقتی کبر کنی کجا کلمه گجری بیت کجا کلمه انگلیزی بیت کجا کلمه کمشن بلوچی بله همین کم بازه همین کم جای شکری هستند که همین حس ماشمی تا هستند توانی وتی نه تنها که باشی ماتی زبان بلکه واقعا راجی زبانی که هزاران سال طول کشته هزارها طول کشته که این محلوک این جغرافیای تها وطموت توانتگش واقعا یک مشترکین فرهنگ و مشترکین زبانی باید وجود بیارن مشترکین دود و هنری به وجود بیارن ایشیند که ارزش دانتیم بیشی که شام به عنوان میراث های بشریت هم و هر کسی که کوشش بکند این میراث های بشریه که متعلق فقط به بلوچ نه متعلق به کل جامعه بشریت روی کره خاکی آیا در واقع جنایت کنه و به قول انگلیسی سلو موشن جنوساید کنه یا هم به اصطلاح مرگ تدریجی که به وجود یارن بر از بین برگی ملتان شد به هر حال موت ارزان هم دیگه باره تمام کنه ولی گپ یا نظام عمل واقعا کافی نه انتهای اندازه به این ماشمی زبانی دیما برگا ولی همیشه هر کسی کوشش کنه که تو شانشیوتی هم جای شکرگزاری هستیم و شی امید دارم که بلوچی زبان دیگه هیچ دشمنی نتوان بلوچی زبان بکوشد بلوچی زبان رو دیم خاص طور که نوکی نسلا پای احتگند و این ذوق و شوقی که هستش بلوچی ماتی زبانه منتوار سلامت باشه یعنی واجه مکران تو برزای احتگی اگر ترا گپی هستن مایک شما اگه البته می برنامه چوشن که نظر و کومنت تقریبا 3 دقیقه جوز هم تا 3 دقیقه یعنی تا یه حدود مردان گپ ترام بکنن که امیدوارن که تا زمانی که بعد هستیم مردمان که جهلا نشتگن اگر خواستین گپ پیش در رابطه با حزب مردم هستین خواستین جستیش هستین
وقتی جستانم بکنند پچه که در هر یعنی دیوان در واقع پچین دیوانی موضوع خاصی نیست، فقط جست پرسه هر نیمهش منطقه جست بکنه چه هر طرفی باشه. ما کنم مایک تیگی باز مهربانی باز باش. ما بلوچ ما بلوچستان نوکیں ماہروچ تاک تاک زند دفتر تی بلوچ زیر اتفاق رشتگاں پوری بدوچ. باز باش وجہ شما دیوان و ہر وقت شما قائدتاں بہرحال لات سنگتاں کہ میں کام گندے کلب ہوسا وہ شما آئے گا ہم کائنت کلب ہوسا میں دل باز باش بھی کہ چونکہ شما کاران تہا خیر ہستیں شما باعث خیر کے لات چہرے ہیں کہ ما نگندے کلب ہوسا و شما آئے گا کائنت میں دل وش بھی. وجہ زانے گا پیشنت کہ مروچی کی جاور یک طوری ہستن کہ مروچی من نظر تو کا ہر کسا ہر گپ پہ ہست دونی بکنتی و فرصت کہ مروچی پیشت کا یہ فرصتاں چے استفادے کنگ لوٹی انی ما بہرحال نسخے نہ پیچے چونکہ ما وطرہ در جائے گا نہ زانا کہ نسخے بھی پیچاں کہ چطور بچ شکل مائی فرصتاں چے استفادے کنے ما کول مردمان یا اغلے کول نہیں بلے کیسے کہ کار سیاسی کننتیں تو آزاب سیاسی و ارگنائزیشن سیاسی حزب و بغیر بدار 100% آیا وتی اما اتاق فکر ہست کہ چطور کاراں بعد بے برندے مروچی کاوے موسوی میں پدا بعد از مدتا یک روم یہ تو کا دید کہ البتہ یہ گپ کہ من جنا بھی رفت گوش میں مسئلہ نہیں رومے گا ماگو کہ کاوے موسوی چیا من البتہ من ازن چطور برتش برزا معاملہ سم کم پیش کہتے من معاملہ چھ روم برم برزا چکو منی ایڈیائیں و آشنائی ہستیں بلے پدا ہم برتش برزا مواتن کمولو کول انگلیسی یعنی کہ شاک بیتا شوتم برزا و بہرحال چیزی کہ مروچی مائی گندگی زانے لاہتے انسانا کہ یہ جغرافیہ سیاسی کہ شمائی گپا کنتا نامی ایرانی یہ انسانا لاہتے انسانا اصلا حسابا نیارا یعنی چوبی اصلا آیانی واسطہ چوشی انسان و چوشی ملک و چوشی حبر نیست مگو کاوے تر یاد بیتے تو منا گوشت مساکی رادیکالیا ماں بیارال وطی گپ جتا مگو تو چھتو تر یہ اجازت ہے کہ منا بوش رادیکالان جاگا گفتمان کر رہا ہے رادیکال وقت کارا رہا ہوں تو نمونے کرانتے شنا رادیکالی بات نہیں موتی دلاغو کہ رادیکالی بات نہیں حتم پتہی واسطہ و رضا پہلوی واسطہ شار رہے ہیں و دیگرانی واسطہ کہ وقتی حق کے واسطہ گاپ جنا گا تروند بھی صدا آئین واسطہ چوی بدن چیزیں واجہاں عزیزاں رحیم واجہ رحیم بندوی واجہ ناصر بلے دی مروچی روچ سک مهم مروچی ہنچی روچی کہ شرائط کی ایران تو کا پیشت کا یہ شرائط یک مزنی اپورچنیٹی ہے پا بلوچ راجہ واسطہ یہ کیا سے تو کا ماشاء باید گیشتر نایتے واتی سودا بد ببری ما بعنوان کسائی شما کی بعنوان کسائی کے سالیان سال 40 سال گیشت 40 سال شما فعالیت سیاسی کتا مروچی روچے نہیں کہ ہر کس ہر چی گوشی ما عشقونی مروچی روچے کہ بلوچ باید ہر چی بوشی دیگے بشکون مروچی روچ ہنچی روچی ما نزانا انی بلکہ ہم تا آسورتا بلکہ ماوتی دلاوات مزنی اتر مزن زانے بلکہ ما نمنے کار نہ کتا بلکہ میں کار تو کا ما کار تو کا ضعفی بھی تا زانگ نبی مردم ایک طرف غزاوت کت نہ کان بلے من نظر تو کا چیز دے کہ ماں مرچی گندگی انگا تک لاہتی انسانا ورہ کاوے من جوز کو من لوٹا یہ سج داستان و کہانی اب گوشن چونکہ چی بیتے وقت گیر بیتے و منا آخرہ گوشی کے تای اگر بلوچستان آزاد بیتے چونے بلوچستانی بلوٹی بی مگو تو یہ جوستا چھتو تو منا کنے تو نگندگی بلوچ راج مرچی علمدار ای جنبشی بلوچ راج ملک ہنچی ملک بیتے کہ تو مروچی گندگی آئی جونزا آئی جنبشہ گندگی دی سوال میں جنبش تو کا ہستے تو چون من یہ سوال جوست کنے واجہاں من واقعاً اصلاً یعنی کاملاً احساس کنگا کہ
ما برای کجام سمت روگی ما مروچی هنچه روچی که بتوانی وقتی رقیب سیاسیه چالش بکنه یک مزنی چیزی واسطه ما رقیب سیاسی به چالش بکنی به یک مزنی چالنجی واسطه مرچی چالنج تیمی چون که مرچی ماری فضا این شرایط دهگی که ما باید چالنج بکنی لحظه مردم چی وشن گوشی نه ما قرآن چالنج مکا هنی چالنج تیم نه اتفاقا مرچی چالنج تیمی مرچی هرچی تو منید باند سک دیره مرچی با تو تیا برا بمنه مرچی با تو تیا برا کرسی سر بنندینه اگر مرچی تو نندیت نکو باند که هرچی پولا بس رنده هر کس کانتی وتی دل برا ملک سوئد ملک نہیں کہ ہم سائیگی نرویج بھی بیتے مردم پدا سوئد مردم ہم نہیں اگر رضا پہلوی قرار کہ شاہ بھی بیتے گستاو 16 ہم نہیں متوجہ نا برا ادا مار شمارا باید یک مسیر تو کارکت کنی اولی چیز بھی بیتے کیشے کے کسائی کے استغلال طلبا آیا معشوما باید اگر آیا دیگران اتکا منزوی کو تگا مرچی معشوم پدا بیاری ہوتی کشا بوشتاری مرچی معشوم بگوشے کہ بلوچستان تو کا یا کردستان تو کا یا عرب ملک تو کا ہر کجا بھی بیتے ہر فکر و ایدے کے ہستے دموکراسی آئیں یہ اجازت دانتے ہوتی فکر و ایدے باید رشد و نمو بدیانتے باید بروانتے دیما مروچی گپے جانے کے ٹیم مروچی عمل کرنے کے ٹیم مروچی یہ نہیں کہ ہر کس ہر شیر رویر گوشی مت قبول بکنے مرچی شیر رویر رنچہ ہمار بستا مرچی مردمہ ہوتی جان داتا ہوتی خون داتا مستر چیشی سیاہی رنگ نے البتہ مائے گپانی منظور ہے نہیں کہ ماوشے کہ ہمیشه خون بریچی سرزمینان سر نه ماشه مخالفه ما بوشیم ما وقتی حقا برسیم ولی آکاس که زور کنگی و 100% بهاوت واسطه ایر که مای واسطه مایر آیا و کمر پامیشه واسطه واسطه مای واسطه بایر که واسطه بایر که بیارا سلامت صوبی بات وقت باش شو مهربانی واجه شهریار گوشی که مروچی بلوچ هرچی گوشی دیدارن گوش بدارند یک موضوع ایشن دومیشی استقلال طلبانا و تیکر را بیارد واجه رحیم برحال نکته که مطرح بودن توسط شهریار جان نکته مهمیت نکته خوبیت دیگه وقتی که سخن از شیء کردن که نباید نسخه پیچی ببین نسخه پیچی کنک ضرورت هم نه ولی در این حال هم این گفت بشی که روچ که روچ وشک و هشکنه روچه کاملا همچه یعنی شی که هر کسا رو باید حق ببی خبر بکند باید گوش هم دارید اگر جستی هم هستی خبری هستی خبری هم قول معروف پاسخو بدن اما در ارتباط با این مسئله نزدیکی و همکاری و همکوپگی تفکرات مختلف شهریار جانش یک فرهنگی لوتی یک اخلاق سیاسی بسیار بسیار پایبندی به اخلاق سیاسی مهمی لوتی و ما به عنوان حزب مردم بلوچستان همیشه به تلاشی بوده که روابط حسنه ما را بخشی از می جهدکاران که برای استقلال بلوچستان در شرایط کنونی داره مبارزه کنن توشان میمشی بوده که روابط حسنه ببیته و هنگت هم کوشش کنه که مثلا ببیته یعنی دیما بیتن شان ولی وقتی که ما رادیکالی که شو توات مطرح که نزانه بود آقای دکتر کاوی موسوی تری ما تحریل بشن که سر مسئله رادیکالیزم شان بعضی وقتا رادیکالیزم بستگی به واقعا هم شرایط روز چون سخن روز تو داره گوشش هستیم بستگی به شرایط روزی هستیم یک جاگاهی هستیم تو مروچی یک موقعیتی تا هسته که یک به قول معروف دستاوردی هنو امکانشی هسته که دستی تا بکپی لحظه ای که اپشن یا اختیار یا دستاوردی که میزه سرا ییرند و تو او دا هسته و این امکان هم پتر هستند که همه اپشن بزوره و دا کاملا ضروریند که واقعا باید رادیکالیسم به صورت توانایی باید ببینید که پتر بشه رادیکال پیش داره پچه که امکان ایشی هستند که تو همه چیزی که تی دسته برسید و تی بزوره به چه کاپی نباید بده به دشمنه ادا سک مهمه دقیقا مهمه اما ارزم که باید به قول معروف مردم وقتی که میزیستن هم نشته بشن مسلما هر کس بر اساس توانی که هستی داری گپ جان تویتی لوت مطرح کنن طرح خاص مطرح کنه که تو چی لوته و چی لوته باشه یک موضوعیه
و یکیشی که چی بود تکند، چی دستا کپ تکند، ایش یک بحث دیگر و موضوع دیگره. ادانه که باید یک تعادلی برقرار بید و تعیین کننده این تعادل هم توان سیاسی و توان اجرایی و عملی همه گشوده، همه کسی که داره مسائل مطرح کرد. ولی نکته خیلی خوبی مطرح بودن، در اصل خیلی خوبه که واقعا تمامشان برای حق بلوچ و شد بلوچان داره در مورد بلوچان حق داره برای کنی و این مسئله در مورد تمام ملتان دیگری که ایران تا هستند هم صدق کردن که شام بتوانند در کنار همدیگه به موازات همدیگه عمل بکنند، ولی اخلاق سیاسی بسیار مهمیش ببینید قابل به قول معروف احترامی حق و حقوق همدیگه رو بزنن، به همدیگه توهین نکنن، در عین عالم شده بزنن که اشان تمامانی که در رابطه فکرش هست و ذهنش هست جهد کنن اشان تمام بالاخره دارن برای یک هدف مشخصی که همه ماشمی راجی در واقع سود و پایدگی داره کار کنن. خب هر یکی بر اساس تحلیلان اوتی، حالا کجایی تحلیل درسته، کجایی کمتر نادرسته، کجایی بیشتر درسته، یه بحث دیگره، ولی هر کس بر مبنای تحلیلانی که هستی داری کار کنه. بدانید که اگر احترام هلک ببی و اخلاق سیاسی درستی ببیته اشان توانه به موازات همدیگه اتفاقا به کمک همدیگه و به نفع همدیگه کار بکنن. فراموش مکن اگر چنانچه آجاگاهی که استقلال طلب قوی ببی، کسی که فدرال خواهند هم توانت محکمتر بود مسئله دیما ببا. آجاگاهی که فدرال خواهی در واقع موقعیت محکم ببی، استقلال خواه هم باید شده بزانت یک اده در واقع یک فضای دموکراتیک وجودیت به نفع و به کمک رشد جنبش استقلال کنه. استقلال یک حقی، هیچ کس مخالف نه، هیچ کس منکر نه، ولی برای رسیدن به او متاسفانه چونه که فقط یک رادیکالیسم پیش می‌برن، فقط یک شعاری بدن، بلکه بیچاره من الان چه توانایی هم و چی توانم بکنم برای اینکه یک گامی حداقل نزدیکتر با خواسته که من هم ببینم. زانه که نبید گنده مثل اروپایی کشوران اتحاد این همه جن چوب بود، هم دیگر جد کشت، جنگ جهانی اول و دوم بود، ولی پس گنده یک مثلا واقعا اتحادیه اروپاش بین کرده مرزا اصلا دیگه مطرح نه، ماشینا رو روند یا تو هیچ کسی جست نکنه تو کجا یا کجا روشن. ادارید که بستگی به شرایط زمان هسته که مردم در ارتباط با رادیکالیسم پیشداری از یک سو و ایشی که تیویتی چیزی که دستی تی وزنی چنگ کرده که لوته بودن به قول معروف آوتی رادیکالیسم مطرح بکنه دیما بیاره. ولی این نکته که تو مطرح کن نکته بسیار بسیار عالیه و جای به قول معروف منتی هستی که چوشین دیری داری رشد کردن که ما تخریب مکنه هم دیگه، ما سعی بکنیم در واقع برای رسیدن به هدفی که هستیم بتوانیم در واقع از وزن همدیگه برای رسیدن به هدف کمک بگیریم. کاملا برای گپ میشه من دیگه وقت نگیرم به سنگتانی که برزی هاتن تبر بکنن تو هر کسی جستی هستن. سلامت مهربانی اگر جوابان کمی کوتاه‌تر بده بهتره، پیچه که بحث ممکنه شرط دیما بروت سنگت و جستانو بکنن. تو یک جست کتا دو زاپی بلوچ تکس نوشته سلام، شنیدم فردا یک اطلاف به نام اطلاف دموکراتیک ملل ساکن ایران اعلام موجودیت خواهد کرد. احزاب تشکیل دهنده بیشتر احزاب ترکی، قشقایی، عربی، بلوچستانی هستند. سوال من از واجهان بندوی و بلیده این است که چه احزابی این ائتلاف را شکل میدهند؟ آیا حزب مردم در این ائتلاف هست؟ خب البته من نشکده من در واجه رحیم و واجه ناصر اطلاعاتی هست بانداد همچین چه اعلام موجودیت کنن چه همچه اطلاعی یا نه؟ اشاره من پیشنهاد کنم با توجه که سنگت ناصر گشتر در ارتباط با همین تشکلاتی که ائتلاف ملیت های ائتلاف دموکراتیک ملیت هم در پی میکنه گشتر ارتباطی بوده، من دستبندی کنم که چی پاسخ شاید ناصر جان بهتر بدن. حالا بگید سنگت ناصر هشکله منتظر ناصر جان هسته؟ اوکی به نظریت که برحال حتما بیگم ناصر نتون داری رابطه گپ بکنم و بلا اشی ما کم
کما بیش در جریان این مسئله هستیم، به دلیلیشی که ما را ارتباط تنگاتنگی با تمام تشکلات عرب و تشکلات ترک، بوتک و هنگتی هم هسته و همین الان هم در واقع اصرار شست بریشی که ما به قول معروف کار میکنیم. ولی از آنجایی که ما از قبل در درون کنگره ملیت های ایران فدرال و دو تا تشکل ائتلاف دیگه هم که هستین و ایشان می ترجیح همشیند که ما وقتی نیروان تلاش بکنیم که در ارتباط با همین مسئله دیما بریم، چون ما کلا به دنبال یک ساختاری هستیم که در ایران جمهوری فدرال دموکراتیک میبینه. این محلوکان هم، این تشکلات سیاسی هم با توجه به ارتباطات بسیار نزدیکی که ما رو بوده و هم دیگر ارتباط میسک هستنه، سک واشن به شکل‌های مختلف هم به قول معروف منطقه همکاری میکنه. من فکر کنم شما دقیقاً هم سرپرم هستید که برلینی تا همشا یک تظاهراتی اشتگت بودا، خب برحال دستبندی که نه در واقع وقتی که ما به عنوان کسانی هستیم که همدیگر جا یاری و ارتباطات سازنده و با توجه به همه اخلاق سیاسی که من مطرح کو در میان عام مردمان و ما باعث بوده که اخلاق سیاسی متقابل یک پیوند کاهی وجود بیاری. خب حزب مردمی در واقع شاخه‌ای که آلمان هستن تعدادی نزدیک بوده برلین تاشان رفتن شرکتش کرد و یک تظاهرات مشترک خیلی موفقی بوده، هرچند که اتفاقا ما توسط بسیاری از کسان دیگری که به قول وقتش گوشتن یک حزب مردمان رفتن تا گو استقلال طلبان ترک و عرب همراه بودن و بودن نظام تظاهرات فلانش پاسخ شد و تقریبا کمابیش قانع هم بودن دوشم چار ما ارتباطات بوده از قبل کسی که داری احبران کنند میشه حق انتش، ولی ایشی که حالا من الان به دنبال فدرال و هم بنان استقلالشی معنی شی نه که حق و تحبر کنند نیست. من مثلا انگلیس در مطرح کنش که داستان اسکاتلند دیگه برای پاک هستن تو مطرح انتشان و طرف از در واقع چیش کو قبولش کو برای یعنی دیگه گیرش نداره که نظام بیان باشن شما طرف فدرال خواه گوشی پچی همچین جاگان روی نظام فلان کنیم به همان کنشن شیالات اعلانت که شام بله باندای دیوانش هستید بودن دانمارکی تا درم پیشی برن توشان و برحال ما برایشان یک آرزوی کنیم که بتواند واقعا یک موفقین کنفرانسیش ببیته. برحال ایشی حق هر کسی هر نوع تشکل یابی و تشت سازماندهی و داره بکنند که سک جالبه و هر نوع دستاورد مثبت پایان ببیته بدون شک چی در جهت پیشبرد دموکراسی چیزی جزیشی نه. یعنی ارزا همشانم من در رابطه گشتر دیگه فکر نکنم لازم گپ بکنم مگر اینکه اگه سنگت ناصر در رابطه بین هستم من دست بردیم که تکمیل تر بکنم. سلامت سلامت نه من خاصی این گپی نیست که خوب به هر حال گپ همشانتن دیگه اگه من چیزی بگم همشانت بل خوب تنها چیزی که به طور اضافه بکنم شید که سنگدان ترک و عرب و رشوایی که خوب یه سرتر را بیشتر به طرف استقلال بودگن و ما پیسر پیشنهاد داد که هنوز قوتش بشه ما یحتاجی به طرف فدرالیسم و همین چیزی که هنوز هم داد که شما حکومت فدرال لوتی تا ایران و همزیستی مسالمت آمیز خب ما پیشنهاد دادم بیایید کنگره دیگه گروهی پچیات کنه و خب تا این گروه هم کرد نیستن به شکلانی چون بس یک متاسفانه یک سری خبرانی هستند که و مثلا به شکلانی حزب کرد گورنه هست و خب شیوتی هم کاملی نکرد یه اطلاف ها و اتحادا بشید مردم بده 10% بیوده 2% بیوده 5% بیوده 20% بیتن ایشی مشکل حل نکرد و داند که ما خوب شما آوادی هم گشتن که کار به صلاح در واقع موقعی هم نه که دیگه منشور دیگه چیزی هست منشور هر کس دیگه و جای نرسند اگه هم شما روتین کاری بکنید که نیرون یکتر بلتان بیاتون بوده و نه یحتن و خب لورتش که وقتش به صلاح بروانده و راجع به شیک مثلا خب عذاب کرد استقلال طلب هست فدرالیست هم هست اینطور کنفدرالی هم هست ولی خب بسیار که گوش هم به توافق نرسیدن و من نظرم هم شاید که شما بهترین که تقاضا بده تا کنگره و دادی موضوع ولی خب آیان وقتی بسیار هدفش هست مشخصا که نلورتش و متاسفانه مش جامعه تو کشی هستی و به این خاطر ما و تا بسیار فعلا همین داخل ما گشتیم ها به همه کنگره و تمام اطلافانی که هستید کار کنید
با این هم همه برای کتن که ما تمام جهانی هستیم فعلا کار کنیم و نلوتیم مثلا هم وقتی نیستیم تا اگه ما دیگه وقتی اضافی هستیم ما در سازماندهی باید کار کنیم و بلوچانی عذابا هم خوب به هر حال هر کسی داوود هستن حالا با کجا برسن کجا مرسن تا اوتی مسئله اینش حالا برای شام هر بیگن و خوب ولی ما مثلا کنار کارشی چون ما وش همه اطلافانی که هستن کافی اینطور انو هر کسی پاد که منشور جدیدین در بیت هر روز شا ولی خوب شا هم تا زمانی که بدشون با بنیه و پایه مادی و عملی مبیتین پجای نرسند که بجاش کمی جور بکنن گشت ناامیدی جور کنن اما دیگه که اولا ما وش ما را یک مثلا اطلاف استراتژیک هستیم کنگره ملت ایران فدرالیم و خب تا دیگه جاگاه هم مردم بر اساس منافع ملی بلوچستان و بر اساس سیاست حزبی که ما را هستن مشارکت کنیم سلامت و دم تبارک و مهربانی واجه ناصر رحیم چشمه پسه و واجه مسعود من حالتی نوبتی در اگر گپی جستی مسعود اگر مسعود فیل آماده یعنی بلوچی جی مهربانی نه من جسته نیستم مهربانی شد بدا بلوچی اجا بلوچی سلام ندرو امید که ناصر جان رحیم جان واجه محمد کات خدای و یدگ دوست براتان سعید جان درو جور و داد و سلامت باتی گوچوک مردم و محلوک من صرف یک سوال که گوانده هم من نزانم بار پیسر کسی سوال کرده یا نه منی حیالا احزاب و جریانات سیاسی که پد فدرالیزم دنبال فدرالیزم گرگن منی حیالا انگار چه استقلال طلبان منی جست صرف همیشه که استقلال طلبان و استقلال وطن تو اصلا بازی به اصطلاح دوری بین فدرالیسم لوٹگو حالا یک راهی بیت مردم بگوش یک شروعات بلد فعلا چیزی که در جریانه و الان گشتری که همه دور برای گپ پاورا کنند که به اصطلاح فدرالیسم منی جست ایشه که بلوچستان توکا بلوچستان غربی توکا که هنون منی حیال دو جریانن که به اصطلاح مطرح کردگند که فدرالیسم لوٹوکا و ایشی در پرچمداری و حزب مردم بلوچستانه و حکم داری تندیه مارو ولی منی حیال یک جریان دیگه هم به نام منی حیال جبهه متحده البته چندین شاخه هر یک حزب جریان قوت جبهه ولی منی جست همیشه که هم به طریق مثلا فدرالیسم لوٹن حالا منی جست ایش یک بلوچستانی به این شیوه ماشما فدرالیسم لوٹی ابنی حیال یک کم که تعجبی انگاپی که دو سه جریان دو مثلا جبهه متحد یک حزب مردم فدرالیسم لوٹوک با و خواهشش و لوٹش هم یک چیزی یک جا بچه نبا علت چیه که مثلا هر دو فدرالیسم لوٹن من فکر نکنم کسی که استقلال طلب به بلوچستان که یا ای بلوچستان یا بلوچستان فرق نکن چی بیتی که مثلا در بخواست به اصطلاح استقلال مشکلش بیته مگر اینکه نحوه مبارزه ها یا من نزانم برحال منی عرض شیگه که شما بچه هور نبی بچه آجاریان گو حزب مردم که به اصطلاح پیاروتی دارید دیه ما رو انکار کنگه هور نبا علت چیه مسئله چیه البته من شرا هم عرض بکنی که یک دو جا من اشکوتگت آجاریان مطرح کرتگت به خاطر ایشی که حزب مردم در انتهای ناموت به اصطلاح ایران اضافه نکن پس ایرانیان بازی ده مثلا نلوٹیته یا به یک طریق دیگه حالا من نزانم ایشی تا چه حد درسته من لوٹو کشمیوتی نظر را بزانم یه چیزی باره و شما چی فکر کنی پچی یک جاه نبی سپاس گذار بلوچی واجه رحیم یا واجه ناصر واجه رحیم ولات من فکر بروچی جایی که مسائلانی که مطرح شده به شکل خوب به مدت بسیار طولانی درگیر همین مسائل بوده و من مطمئنم که وقتی خیلی وقتی جواب وقت بهتر از آن ولی سوال گشتر مطرح کن برای که به قول معروف جنبه
امیدتر بگیرتن ایشی که به هر حال از نظر به قول معروف خط استراتژیک مشترک جبهه متحد بلوچستان و حزب مردم بلوچستان خب شیطات کاملا درست فرمایش کنگیشان و نه تنها آیی و حتی یک جبهه دیگه هم که هست به نام جبهه مردم بلوچستان که هر دو این تشکلات هم به عنوان اعضای کنگره ملیت های ایران فدرال هست. ایشی متاسفانه تاریخچی برگردید به همه دوران کنگره ملیت ها شکل گرفت و یک اشکال به قول معروف این دو تا جبهه که قبلا هم آقای دکتر دوشکی هم در واقع حورت گوی هر دو تا جبهه ولی به خاطر اختلافاتی که در درون وقتش کپتن تو اشا خب آقای دوشکی کنار رفت و دو تا تشکل دیگه دو تا به قول معروف جمع دیگه که در درون همه کنگره ملیت های ایرانی جبهه متحد بلوچستانی که منتن تو اشا خب یک شکلانی نتوانتش به یک سری توافق برسن خب برایشی که تحت کنگره ملیت ها بماند تحت همین عناوین منتن حالا در پاسخ بهشی که پچی با اینکه هر سه تا فدرال لورتن ولی در عین حال نتونند یکی بشی خیلی واضح برگردی بشی که چشماندازهایی که به قول معروف برای نوع فدرالی که ذهنی تایش هستن احتمالاً با نوع فدرالی که ما حزب مردم بلوچستان تحزینی هستن یک سری موانع گندند و به خاطر همه موانع شاید نلوتن ولی از نظر به قول معروف همکاری وشام در واقع ما هر سه تا تشکلی که عضو در کنگره ملیت های ایران فدرال هیچ موقع پیش نیامده که در ارتباط با موضوع گیریان تقابلی میبینیم با هم دیگه و به یک شکلی در واقع هم پیش یاته خیلی وقتا که اگر چنانچه فرزن اگه حزب مردم نتونته یک جاگاهی تا یک نشستی میتینگ برو هر یکی شاید دو تا جیبه که بوده گوشته خب شما هستی بلوچ یا اگه هم نویچ اشکال نداری شما ادامه بدید و این مثلا خیلی وقتا پیش یاته در ارتباط با ایشی که حزب مردم بلوچستان در واقع بعد تا یک سری دیوانا رو کنفرانس ها و نشست هایی که بوده حضوری بوده دقیقاً انعکاسی از ایشی بوده که آیان هم در واقع به شکلی که حضورش هسته ولی واقعیت هم همیشه بلوچی جان این تقسیم نیرو چند تا باید ماشون بلوچان واقعیتا باید قبول بکنیم افراد فعال محدودن متاسفانه با توجه که جمعیت بلوچستان کمه افراد جهودکار سیاسی هم تعدادش کمه ولی متاسفانه من نکشته هلار نه داستانه و به همین دلیل که گنده این که مثلا خب برحال بعضی وقتا حس های اصطلاح شخصیت ها مختلفی که هستن لوتان شخصیت ها برحال وطار داشته وطار حفظ بکنه بعضی وقتا حس همه استقلال فکری که باوتش فکر کنه یا جاگه ممکنه مثلا حزب مردم بتون تا چیزی رو که ملو راجعی بشه آیم بالاخره فکر کنه که مثلا می وجود باعثی بکنه ما خبری بکنه در واقع به یک شکلی به قول وقتش که ماشما کوشش میکنه هر کس به یک شکلی در هر کجا حضوری ببینه بعضی جاها ممکنه از مردم بتون حضوری ببینه بل فلان جبهه حضوری ببینه ولی روابط می با هم دیگه بسیار بسیار به قول معروف روابط دوستانه و اخلاق سیاسی که بین ما با هم دیگه باید خبری داریم کنیم نشان کاملا یک اخلاق سیاسی با پرنسیپ و با احترام متقابله ولی می خواست همیشه به آرزو همیشه که اشانه که حداقل تفکراتش از نظر سیاسی نزدیک با هم دیگه هرچی متحدتر ببن قدرتمندتر ببن تا اشی که بهر ببن و اشی چیزی که من فکر کنم حتی ما پهکانی زنیم هم حزب مردم هم آدوت جبه دیگری که هستن زانندی و به آرزو همیشه که یک روچی برسی که پهکن یکی ببین من گیشتر جوابی نیم میگن اگر سنگت ناصر یا اگر سنگتان در رابطه برای تکمیل فرمایشی هستیم من گوش دارم سلامت بلوچی جان مرسی مرسی سلامت باته و بعد نوبت بعدی علی شاهو توار منی هستین سلام جی ها توار هست علیک سلام جی گو الله پاکی ناما
سلام و درود و رحبات بلوچستان استمانی گلای پلین و گه دیوان باز گل و شادانی که پدا شما دیوان کده و ماتی سردگار دیمرویا و جاورانی گه بودیا جو دیما جونزانی باید منتوار بین که دیوانو بیشتر که این شبیه دیوان جست و پرسی دیوانی و میشکا منی دلات که وقتی راجی جهدکار و سروکان گو یک جستیا دیوانش و هر بزیران منی هیال اولی برین که هنرایز بی من کو و سلامت بالد همی پرو میدان من چون جست دیمه کارم تعارفون یه سرا ماچمه حزمتا بیده این دیگه کم مکنی منی اولی جست دیشین که حزب مردم بندری شعار و گشتان زاما حزبی شعار که پرمپر دیما بیوان شما هم نام دیوانو گلان سیاسی گلان انچه شعار است مثلا یه شعارونی مازانان شما دیمار تگا من نیست کدگا یه شعارونی لافا برا مردم چون تای جست دیگر هستی مثلا ابی جست کنه که حزب نگاه و دیدان گو دینا چیه گو نکراه ها چیه اصلا گو اسلام ها چیه راجع به اقتصاد چه فکر کن مثلا همه چیز شعار کلی اگر چیز حالا حزب تغلا اولا شعار دن همین حزب مردم خاندانی بوتویی پاکستان که هم نومه دیگه ما را همه بیده البته دوره پهلوی حزب مردم برا گو رستاخیز شعار تلاش کده که به اصطلاح دو طیفه کن تو پدا رستاخیز ادغام بیده و یه مثلا وشی اسلامیز اور فیت یا مثلا یه مکاری وشی که مثلا سوسیالیزمیز اور اکونومی مثلا شعار به صورت زبان بین الملل یا حتی مشمع ماتی زبان یا مثلا نگاه حزب نسبت به بعد از این که نسبت به دین و به نیکراه بعد دربی برا آکه قدرت دستینی که دست مردم یعنی دموکراسی یا و مانند اینها ای اولی جسته بندری شعار که در 1 تا 5 استیمنت اکوان دیما دومی سوال همیشه که به اولی سوال اطلاعات کو نگاه حزبی نسبت به نیکراه ها چیه هستین ما را نظام سیاسی سکولار ولی اسلام جزء مثلا شعارهای اولیه استیمنت های اولیه این بشی من ایمان اسلامه مثلا همچه چیزی و سیمی سوالیش این که با توجه به که دو جستی که پسرا هم شما دیوان گفته و بی و شما وشه و شوکه رنگی یا گیش دیوار کنن ایش این که نقش ساختارهای تاریخی سیاسی شما ای هماچی این که ماشه 100 سال در ذهن شما ایر بیده که تا گرده گالا پیدا کنه نتونه ساختارهای تاریخی سیاسی که بیدن شما ای سردگارا ایشونی نقش از سردارها بگیر کلام مرو بیا دیوان یا همچه بری هم بی تا دیگرون در عدم تحقق جغرافیای مستقل ملی چی بیده من واشون سوال جامعه دیگه و چهارمی سوال استمان که شما گشتر کاره شما درگاه دیما پیداگه گشته با کلام بزان تا شما کارمرزی کنید و دیگه سلامت بید پدا من منتواری کنم و شما دیوانا این شب هم گور بیدن و سلامت بودید مهربانی و شاهو البته باز باشین جسته کو البته منی حالا اگر برنت یه بحثان باز طول کشی ولی وجه این وجه ناصر شما دارین خلاصه یک حزب بندری گشتانک که ما حق حاکمیت توضیح کوتاهی بده دومی مسئله
دین و اقتصاد و سکولاریسم یه قسمت توضیح کوتاهی تانی بده و ساختار سیاسی بلوچستان چونکا بوده خدا یک بحث تاریخی رو ساختار اجتماعی به چه شکلی بوده و مرچی چونکا دام بودیم خداش بحث باز بیاد ولی توانی به شکل کوتاه رحیم نه بسیار موفق شد واجد علی صاحب دستبندی کنه آخرین نکته که در مورد کلمه استمان من یک چیزی گوشتی بیچ یک بار دیگه تکرار کنه که من سرپدی بود مادران متوجه بودن چی گوشت البته من شوید چی گوشن گوشتان که کاملا سرپد بام به دلیلیشی که من اوتی دوران خدمت سربازی میناب گوازین تا بودن که شوید منطقه هم باز رفت آمد کده بود زانانش ولی من آخری جمله تی سرپد نبود واجه اگر مطرحی بکنم از منتوار با کلمه استمانی چیه تو لورت من وقت منی خواجه مهربانی سلامت بالای مهندس صاحب من وقت استمان به چه معنی گشته کارمرد کنه اوکی نه استمان دقیقا بلا چند شروع کنه استمان دقیقا همه مردمی معنایی دن وقتی باشه حزب مردم بلوچستان پده بجای کلمه مردم بلوچی تاوشه بلوچستان استمان گل به دلیلشی که همه مردمی که ماشمای گوشگه آنگاه ماشمه مشرقی بلوچستانی تا لس یا پابلک یا محلوک را استمان باشن مردم را استمان باشن که دقیقا به معنی همایی که این مردم وقتی که بشین این مردم بلوچ شامل کل هم اجمعینه هر کسی که ته بلوچستان و تارا بلوچی زاند در واقع شامل پاکانه بی فارغ از جایگاه به قول معروف طبقاتی و جایگاه اقتصادی و جایگاه برای چیزان مختلف بروکراسی دیگری که هستند ایشان به همین دلیل و خب مسلما گشترین بحر محلوک و مردم یک جامعه مشخصه که در این جوامع که ماشمار هستن که به چه شکل در واقع زنده گوازه نگن تو چونکا به همین دلیل مردم وقتی گوشگی بید اما پیپل وقتی گوشگی بید استان گوشگی بید اما اکثریت قریب به اتفاقی زنده بودند که به اصطلاح شان اونان عموم گوشن ولی از نظر ما یک کلمه استان شامل تمامی مردمانی که بلوچ گوشگی بند بلوچ زنند ایشی و در ارتباط با وجد ایشی که بندری شعار و وستانک ما وقتی گوشیم حاکمیت ملی مردم بلوچستان عثمان گل استراتژیک لورتند خواستند ایشیند که سرزمینی که از نظر تاریخی نام جغرافیایی بلوچستان گوشته بیده و او دا یک کسانی زند جایند بوده در واقع منن جایند که هزاران سال بوده این جغرافیایی تاها اختیار و قدرت در دست همین محلوک و مردمان ببیتن که همین جغرافیایی تاها زندگی کنن و شاید شما مثلا یک بخشی بیواجه چه اما جستی شما یک سیمی منه حالا جسته بیتن که برای این ساختارهای قدیمی که بودتگن تاریخی که بودتگن تو شام همچون شما اشاره کد برحال سردار و خان و حاکمی بودتگن تو شام شاید یک بحری از می دیدگاه ها شام بونان یک بحری از نظر اجتماعی همه تحولات اجتماعی دوران گریز ناپذیر در واقع موقعیت بودتگن تو شام و ایشی بعدی که ما پیستر احتمالا شما نهتی شام عرض همیشد که کلاتانی واجهان در واقع وقتی که توانتگش یک کلاتی توانت آدگه کلاتانی بقول معروف واجهان یک شکل قوت همراه بکن این خانان یا شاهان شان باز جاگاه توانتگش ویتی ملت دولت را پهم کنند در عصر مدرن در این دوران جدید در واقع بعد از جنگ جهانی بعد از قرن 19 و 20 بطور مشخص از 20 به بعد گشتر شکل گیری بود و بخصوصی دورانی که جنگ جهانی ها شکل گرفتن توشان و مخصوصا ما اشاره که پیسر که ایرانی تا مثلا انقلاب مشروطیت بود توشان نو ادانت بخشی که دورانی تا به عنوان خوانین بلوچستان بودتگن سرداران بلوچستان بودتگن بیتی دورانی تا به عنوان نیازهای اجتماعی دوران بودتگن مروچگی زمانگی تا ساختار کار ندن به دلیل ایشی که ساختار یک ساختار ملوک و توایفی بوده و متاسفانه حکومت‌های مرکزگرای پاکستان و ایران و افغانستان
کلا فرق نکن چه دوره پهلوی ببین چه دوره خمینی و خامنه ای ببین تماما لوتند که بلوچ راجع مردم و محلوک هنگت به همان شکل سیستم سرداری دارد به چی اتفاقا یک نکته این واجه شاه صاحب که زمانی که آقای سلیک هریسون قبل از انقلاب 57 وقتی که گوستاندار بلوچستان حبرکن وقتی که واجه عباس خلعت برید حبرکن و وقتی که سفیر ایران چه پاکستان که در واقع هم یارگی بیتم بودن که آقای خلعت بری لوتی به اصطلاح شیخ گوات همراه بکن عنوان یک پست وزارت خارجه بدن شاه تاکیدش سر همشیه خیلی راحت وقتی دلی قول معروف خبران تلپچ کنن گواجه سیلیک هریسون به دلیل شیکشان تماما به یک شکل با آمریکا انکه نزدیک بودن که خیلی راحت وقتی خبرانش کردن مطرح کن گوشید که ما با توجه بیشی که همین خطری هستن که بلوچستان مروچی یا بانداتن به کمک شوروی بالاخره وقتی استقلال گیرد رو می تلاش همشی که بلوچستان از نظر اجتماعی عقب مانده بداری از نظر سیاسی پراکنده بداری از نظر اقتصادی هم تا همه فقر مطلقی که ایجاد بید به همین دلیل این گندگی نه حکومت و نه ای حکومت هیچ نوع زیربناهای اقتصادی به بلوچستان پیم نکته حالا زیربناهای به قول معروف آموزشی و بهداشتی و فرهنگی چند تحصیلش بودن ولی حداقل همین زیربناهای اقتصادیش پیم نکته به دلیلش که نلورتش به قول معروف یک رشدی ببین چرا که اگر رشدی ببین شکل عوض بی اما همیشه تلاشش همیشه بوده که به اصطلاح سیستم قبیله بدارن و تاکید کن استاندار بلوچستان اتفاقا تاکید کن همین مسئله سلام که ایشیند که توانت ما را کمک بکنید که راحت‌تر بتونید این مردمان در حالت هم تفریق بیانداز حکومت کن باید بداره ای دیگه پچترین سیاست منه حالا احمقتر نتوانند بگوشند ولی حالا پچی ما هنگه سرپد نه بره گردی به همان نوع زندگی که متاسفانه ما را هستند که هنگت هم گوشه که ما نکشته ایران نه به همین دلیل که حتی سیاسیان هم هنگت هم چو ضعیف اندشن سیستمی کارکرد مروچی برفع ملت نه وجه به دلیلش کسی که به عنوان ملت به حسابیه بوده به عنوان شهروند به و شهروندان کلا باید تمام برابر حقوق ببن فارغ از آیان جنسیت فارغ از آیان نژاد فارغ از آیان موقعیت اجتماعی فارغ از آیان برای هر موقعیت عقیدتی و ایدئولوژیکیش هست ایش یک دوم دیگه در رابطه با این مسئله نگاه ما به نیکراه چیه نگاه ما به مذهب چیه نگاه ما به دین چیه به این نگاه دقیقاً همشیند که دین برای هر کسی عقیده برای هر کسی ایدئولوژی برای هر کسی و دارای هر نوع ایدئولوژی یا دین تفکری ببی به عنوان مسائل و امور شخصی آفر یا جمعی که گروش هستیم ببی و در دولت دخالت یک مبن به همین دلیل تنها چیزی که ما تاکید کنیم ضمنشی که تماما برحال هر کس هر عقیده و فکری هستیم برای تجربه اما باید جدا از دولت به قول آقای مولی عبدالحمید شایستگی بودن باید به عنوان یک معیاری ببینیم برای پست های حکومتی و دولتی نه ایشی که چنین که از نظر ایدئولوژی که به اصطلاح حاکمان هستن به همین دلیل اینکه ما شما تنی وعدی ثابت بوده پر وجه شاو و دیگه عزیزانی که اش کنم که متاسفانه هر نوع ایدئولوژی خاصی که حاکم ببینید چاره ای نیست جزشی که آدم مردمان تقسیم به خودی و غیر خودی بکن تو سیستم رانتخاری و نظام این چیزا بیان دیما چه سیستم ایدئولوژیکیه آن چیزی ببینید در حزب کمونیست به قول معروف شوروی سابق هستند یا الان در چین هستند تو شام مواد بوتن تامین بخشن به همین دلیل بر اساس برداشت ها و تجربه هایی که هستند تو الان بخصوصا که چندین جهان به قول معروف هم دیسته و گندگان شد در مطرحش کنم بنابراین شی می نگاه در ارتباط با کسی که عقاید و ایدئولوژی خاصی هستی چه ایدئولوژی دینی ببینید چه غیر دینی ببینید برابط محترمه و از نظر قانونی و حقوقی هر کس دارای هر نوع تفکری برابطی هستند توی شام برابطی محترمه و در مقابل قانون باید یکسان برخورد کنند میگویند مثل جمهوری اسلامی برای روحانیون دادگاه ویژه‌ای میویته که همه کاپیتولاسیون به قول معروف که دورانی هستند که روسان و انگلیس و تهران هستند ایشی خیلی خلاصه در همین رابطه و طبیعیه که برای اکثریت قریب به اتفاق مردم بلوچ دینش اسلامه بگذاریم که ما شما را
برحال یک گروه های دیگری هم هستن که از نظر مذهبی زگریش باشند، برحال از نظر مذهبی سنی هستند، شیعه هستند ولی از نظر ما تمام بلوچند. فارغ از اشی که دین و ایدئولوژی و عقیده چیه، حتی کسی که بی دین هم ببید، هیچ باوری هم به دین ببید، آتئیست به قول معروف هم ببید، آی بلوچیه. چیزی که من اوتر بلوچ به حساب یاری اشی نه واجه شاو ببخش من دینا گرام تو چی دوست دارم که تر چی ایدئولوژی هم من چی ایدئولوژی، تر چی باور مذهبی هم من چی باور مذهبی هستم بلکه چیزی که من تر هورکن مشترک هم شی بلوچی گپ کنه، سرنوشتی هم گره وارته گو هم دیگه. هر بدی په توی تی سره بیا مطمئن بک منم شریک هم بدی با، هر نیکی تی سره بیا مطمئن بک منم شریک هم نیکی با. به همین دلیل ماشما تمام اولین چیزی که توانت ماشما رو متحد بکن در رابطه، یک انسانیت، دو ماشما بلوچی. و همچون که مولا عبدالغفار نقشبندی هم واقعا تا یک که توی تکپانی مطرح کردشا وشتی قبل از اینکه دین اسلام بیاد این سرزمینی سرا مردم بلوچ وجودش بوده. الان هم فارغ از اینکه که هر نوع ایدئولوژی و عقیده و به قول معروف دین و مذهب و هر چیزیش ببینیم باوریش ببینیم، باز هم بلوچ هم براوتش محترمه، به شرط اینکه آدگرانی هم باوران احترام بدارند و آن بی حقوق مکنند. جستانی که شما فرمایش کرده از نظر اقتصاد، بچار از نظر اقتصاد یا همان به قول معروف شیوه معیشت بنیاد هر جامعه این که جامعه ها عدالت چونکا برقرار بی، چه نوع فرهنگی توانت رشد بکن و چه نوع به قول معروف دود و ربیده و هنری توانت رشد بکن. اگر چنانچه بلوچستانی تا مروچی ماشما بچاری که مردم هسته بودن که از نظر اقتصادی اصلا نزانن که پولان کجا بنیانی تا بکنن، کجاش دور بدن، کجا خرابش کنن، که انعکاسی از ساختار کل ایران اتفاق و هم مردم هم هستند بودن که شام شپش نیست، به خاطر همین بیشامی مجبورم برای سوخت کشی بکنن و زندگی فدا بکنن توشان. به برنامه اقتصادی ایشین که یک نوع سیستم اقتصادی بوده حاکم ببینید که بیکاری در دولت مجبور این کسانی که بیکارانشان در واقع تحت حمایت باید قرار بدن، در ارتباط با حفظ بهداشت سلامتی دولت در واقعشان به شکل مجانی در اختیار مردمان فراهم بکن بدنتش و در ارتباط با این به قول معروف حوزه های فرهنگی چیزانی که برای بنیادهای فرهنگی و هنری و به هر حال تولیداتی که برای اقتصادی چیز لازمه، دولت مجبوره وقتی که قرار بیتن که بیکاری به عنوان یک تأمینی بکن تمام مردمان، یعنی شک تو به مردمان کار فراهم بکن. در نتیجه شید که باید برنامه‌های اقتصادی طوری فراهم بکن بودن که حد اکثر کار موجودی که بتوان تا جامعه رشد بدن دیگه باید برنامه ریزی بکن و به وجود بیارند. اذا فرق نکند مسئول دولت مثلا تا دولت خود مختار بلوچستان آقای علی شاهو بی یا آقای ناصر بولیده‌ای بی یا آقای مکرم بی یا آقای رسول بی، مسئله ایدان که بر اساس قوانینی که بودن نمایندگان مردمان در درون پارلمانی که ته بلوچستان هستن تعیین کنند و کسی که به عنوان دولت هم انتخاب کنند، دولت فارغ از عقاید شخصی وتی مسئولین فارغ از عقاید شخصی وتش باورهای شخصی وتش باید پیش برنده همه قوانینی ببند که آیا مسئول پیشبرد قوانین هستند، برایشی که تبعیضات از بین بروند، تبعیضات تا جایی که امکان هست عدالت اجتماعی برقرار بی از طریق این نوع حرکت. حالا من نزانم ایشی برنامه چیه لگه بی آیا به عنوان به اصطلاح یک سیستم سوسیال دموکراتی مطرح کنه بی به عنوان یک سیستم لیبرال دموکراتی مطرح کنه بی، ولی برنامه که حزب مردم بلوچستان هسته برنامه حزب مردم بلوچستان در جهت تامین رفاه تمام مردمان و دولت مسئول تمام به قول معروف مسئولیت هستن که تامین کننده این مثلا برابری ها ببینن که یکی به خاطر ایشی که پول نیسته به خاطر بی پولی ای بیماری رنج مبارد، یکی که اگر خانواده مثلا امکانات نیسته از نظر ایژوکیشن و تحصیل رنج مبارد. تا پایان دوره حداقل دبیرستان و ماکشن تا پایان دانشگاه باید دولت تامین بکنه، به جایشی که دولت هم خرج و مخارجی که مثلا
در این رابطه بکنه زورا رو خرج دیگه کشوران دیگر شکنه. همین ایران در نظر بگیره. آیا ایران پچی چو بدبخته؟ آیا واقعا یک کشور فقیری؟ اصلا فقیر نه، ولی به خاطر همین سیاست های تمامیت خواهانه ایدئولوژیکی که رهبران این سیستم هستن تو بودا، ایرانش تبدیل به ویرانه کرده و مردمان هم واقعا آنچنان که زندگی هم به قول معروف یه چیه نکردن، حساب پر زندگی انسانان چیزی جز کشتار و قتل اعدام چیزی دیگه جمهوری اسلامی نکردن. چیه انعکاس فقط هم شیء واجه که فقط به یک فرقه خاصی احترام هل نکرد بس. به همین دلیل که الان جامعه جهانی به این نتیجه رسیده که بابا تفکر و ایدئولوژی شخصی ها جمعی که هستیم بلیت جدا از سیاست، بلیت جدا از دولتی که مسئولیت هستن. من پهلی لوتن گشتر منزان محمد بنم الان نهر دست گوشی دیگه گشتر گپ نکن. امیدوارم که این جستانی که شما کردن به یک شکل حداقل در حد به قول معروف کموکینم که بوده پاسخی من نه، در غیر صورت به هر حال شما تونید بازم تکرار بکنید یا بخشی که روشنه. مهربانی سنگت رحیم، نمینی کارات تو خوب توضیح دادن، ولی شام بحثای طولانیه معمولا اگه مردم به بحقی نکتهانش بچاری مثلا حق حاکمیت مردمه که البته یک شبه ما بحث کو یه موضوع که بندری گشتان که حزب مردم حق حاکمیت مردم شیه بارم گستگین جلسه گپ تران بود. واجه رسول اگر همده مایک تیگه ما همدایم اولا پهلی لوٹو من دل لوٹت حزب مردم برنامه همیشه شرکت بکنم و باز واش بم قدیمی دوست سنگتو انبال من گپ بکنم ما چه نزدیک و نگه بره گپانش گوشواره کم که سالی رسی و بعد من دیر یا یک چی بود که من لوٹن تبلیغ بکنم مثلا یک مشروطن دیر یک ساعت دیر بود و جلسه یه تا یک کتابی چاپ بود رحیم بندی میرزان واجه محمد لوٹی کتاب من تبلیغ بکنم با یک نیم دقیقه کمشی باره دیر یا گفت توضیح دادم تاریخ تحولات سیاسی و اجتماعی بلوچستان، جریان چپ بلوچستان 1350 تا 1368 محمد ریگی درخشان که من نزدم چوری مردمی بود اینجا سپورس کو می خاطر من دیریت بود که باز افسوسی گپی که من چاول لطفا هم دبر بود ولی من موتی گپانو جستا ولی اگر تیم 2 ساعته موتی جستان کنون و فکر نکنون تیمی بیت شما جوابش بده. من چند درست تو واجه مکرون خبر کو مکرون خبر کو تو گشتی که تیم من نیست اگر داوی مگر شما داونی میکنین نیم ساعت گیش کنی معمولا گیش بی میشه مشارکت نکنی تیم من جوست یار من دو سپری شما جلسه یک دیوار خب تو چی جوستان مطرح بکن دایرکت و بعد بچارن که جوستا کنم شونه چون تیم بود جواب بده نبود پروا نیست یا جوستیشی که واجه مکرون یا دیگه نامیانگه همین نام که دست گشتی که اتحاد بکنه و از جنبش دیگر زود عملی و رئیم هم توضیح داد که مشکلات اتحاد چی تو پچی به پچی نبه لا چیز توضیح داد یک ما جوستا شو عملیش طور کا اتحاد بکنه واجه مکرون رنده در سپه دیگر سری بود جوست مکرون مکن جوست رحیم بکن هر جوست رحیم جوست طور کا شما اتحاد که رحیم در رحیم گپان تو که من رحیم گپ گوش داشت ماشین تو کا تو ماشین نوکی دستون لوگا گفتی که ما رابطه بسیار صمیمانه و خوبه حد واجه رسول تو دی جوست بکن رحیم من رحیم جوستا چون پیسر اولا نمیتونم جوستا چه رحیم گپان تو کا من جوستا کنم تو من لگا تو جو سپورت بیت تو زانه هر کسی بدون طریقه بیاد من چون پیسر جلسه نبودم رحیم هم چه آخر اگرم رحیم یا حزب مردم باشی که ما حاکمیت ملی لوټه یک جوست دایرکت یا علمی مشیا کنم که یہ حاکمیت ملی یا دولت ملی که شما شعاری دهی و آیل لوٹو کی یہ پاک گو قدیمی شعاران که بامیستا را داتگن وشی حق ملل در تعیین سرنوشت تا سرحد جدایی و دیگه بلوچی ترجمه ایشیه که وقتی عاقبت دستگیری قومانی علمی حق و یہ ترجمه من یاد تو وقت کو تک یاد بیتم که بامیستا چی بنه بر هستی من یاد یته که گپترام بو تو هم ترجمه داد همیشه نشریه بامیستا تو که یری ایشی پاک چی یک دومشی تو مثالی دا در رابطه با حاکمیت قوانین در دوران تو تشریح کو که ملک الطوائفی
تا این دوران که شما حاکمیت ملی لوتی دولت ملی تشکیل بی ایشی نماینده کیا تو پدا در رابطه با اقتصاد که جزء بوده توضیح داد که بلا لوته تو باش که عدالت برقرار بیت آیا ما شما چه بنگلادش مستقل بوده حاکمیتی که در بنگلادش حاصل بوده ما شما باید روک و راست هم گوشه ما شما هنچی حاکمیتی لوته که حاکمیت سرمایه‌دارای بومی بر بلوچستان باید حاکم بیت و رهبری جنبش ملی به صورت کلاسیک شما معمولا حزب مردم و تمام جریان های ملی اجبر روشن نگوشی که ما لوته حاکمیت مردم ببین مردم که باید بگوشه که سرمایه‌دارای بومی یا بورژوازی ملی حاکم بلوچستان آیا اگر شش بار قبول انت رحیم جان یا حزب مردم عدالت سرمایه‌دارش تو عدالت برقرار کنن بنگلادش بررسی بکنیم بیچاره آیا ودام رفاه و بهداشت و چیزایی که تو تحصیل رایگان تو اشاره کردن در حاکمیت ملی بلوچستان آینده اگر سرمایه‌داری رو قبول بکنه که سرمایه‌داری بود حاکم بشه مردم که مردم به صورت کلاسیک یعنی سرمایه‌دارای ملی بلوچ باید حاکم بلوچستان ببن و سرمایه‌داران چطور عدالت ملی برقرار کردن من باز دوست نکنم همین چیزا تو شهر روشن بکنه یه سپر بین دیگه سپر بی و مردمان باید بگوشه من یه جستش برای ما شما باید بگوشه حاکمیت ملی معنا مفهوم میشه که سرمایه‌داران بومی یا بورژوازی ملی مثل بنگلادش بر بلوچستان حاکم بی و بعد مسئله عدالت در جامعه سرمایه‌داری بلوچستان که اگر اجازه بدن آیا سرمایه‌داری الان جهانی اجازه دادن که سرمایه‌داری بومی و تصمیم بگیرید ملکا وقتی باید اداره بکن یا نه اشتیاق شما باید بده که شما تزو طرفدار حاکمیت ملی لوتی عدالت شورای درمان رایگان بهداشت رایگان تحصیل رایگان و هزار چیز که شما حزب تو که گذاشته حقوق مساوی زن و مرد و بعد بازی چیزان در حاکمیت سرمایه‌داری اشتراک عملی بند در کشورهای جهان سوم البته این سوئد و اروپا و شام بله شام هستن سرمایه‌داری نداره که مردم مبارزه کنن هی بودن کارگران گشته مبارزه کنن یا این حق و حقوق و رفاه و بهداشت و مثلا تحصیل رایگانشان سرمایه‌داری نداره که مردم هم در سوئد تو چی تو مردمش کشتن همین کارگران تظاهرات تا کشتن همین چه کشتنش سب درازی بود جریان کسی که سوال دادن جریان اودالن آیا سر نقطه بزنی اودالن بنویسی و تیه تک چیچو شک بوده پمی رفاه واسطه بهداشت و درمان و کار من دیگه باز دوست نکنم بس وعده نیست منت واشم مهربانی واجه رسول درست اگر که بلوچستان سرمایه دارد من یارو ما په کارگری بلوچستان کارگر هنه جهت چه کارگری واجه رحیم والا من فکر کنم که رسول جان بودی جواب وعد دا وعدی که گوشی که سوئدی تها با توجه بیشه که به اصطلاح احزابی که بوده سر یک سیستم سرمایه‌داری به سوئد دقیقاً میشه پاکنن دانه منتها با توجه بیشه که سرمایه‌دارهای به قول معروف بومی که بودن بودتگن ملی یا هر چی که نامی بلنشان بودتگن تو بودن بگذارن شیک مروچن سرمایه‌داری نتوان هم اصلا بومی بی به دلیل ایشی که الان این مرزها سرمایه‌داری مرزانی دیرن گوازینتک پروشتگن سرمایه مرزهای سیاسی در واقع جلوی انتقال سرمایه از جای دیگه به جای دیگه نهیلی اما مهم ایشیند که ساختار و سیستمی که بوده هستن رسول جان اجازه بدن به رسول که بوده در دفاع از حقوق طبقه کارگر فعالیت بکن و در این حال بتون هنچون که تحصیل تو انتگش کارگر حق بگیره با اینکه کشتار بوده ما امیدواریم که یک هنچی کشتار در بلوچستان فردا در ایران فردا که یک هنچی ساختاری وجود میته و راحت این تشکلات و این احزابی که به اصطلاح فعالیت کنگن برای منافع طبقات اجتماعی منافع اقشار اجتماعی و به هر حال شکل‌های گوناگون مختلفی که برای بوتگی بتونن بنابراین من فکر کنم تو پاس خوبت دم من جواب نی به دلیلشی که تو تر راهی دیگر نیست الان اگر چنانچه منظورش این رسول جان که به اصطلاح سرمایه‌داری بومی یا نظرم به هر حال ایشی که این بودجه های کلانی که بودن در دست افراد هستند استفاده کنک برای تولید کارخانه و وجود یاره تاسیس کارخانجات و تولید کار و به هر حال حرکت در این جهت مبی مطمئن ببه که گرد یک سیستم سرمایه‌داری دولتی وجودیه که یا مثل کره شمالی بی یا مثل به شکل به قول معروف مثل کوبای بید یا اینکه مثل چین شبیه شاید مثل یک چیز شبیه چین بید سرمایه‌داری دولتی بید
اگر قرار بود که به اصلاح حق و حقوق برابریان یک سرمایداری دولتی وجود بیارید در این تجربه پیش داشته بوده که هرگاه یک ایدئولوژی خاصی حاکم بی و قدرت در دست صاحبان احزاب و تفکر بینش بی، نتیجه همشی بیده که شوروی سابقی تا چی بود نهایتا، و نتیجه همشی بیده که مثلا الان چینی تا یا نظام برحال کوبا و کیر در نظر بگیرید که مثلا کره شمالی شاید در نظر بگیرید این شکل وجودیته. بنابراین چیزی که توانت به سمت عدالت اجتماعی حرکت کنک بی فضای دموکراتیک و بخصوص اگر چنانچه سوسیال دموکراسی ببینید. وقتی که سوسیال دموکراسی ببینید رسول جان، آموزش وقتی که توسط دولت ببینید تو بهداشت مسئول دولت ببینید، تو کسی که بیکار می مسئول دولت ببینید، کسی که بی‌توار هم ببینید باید بی‌دوار ببینید، بی‌جاگاه هم مسئول دولت ببینید، مطمئن ببینید که حکومتانی که بودن قدرت سیاسی اقتصادی در دستش ببینید چاره نگندن جزشی که برای رفع همین معضلات و مشکلات اجتماعی که بتونن بیکاری ای بین ببرن تو برای یک جامعه سالمیش بتونن دیما برن سرمایه که بوده هستیم با کنترل کنگ این سرمایه و با تولیداتی که از کانال این سرمایه موجودیته برحال رفاه اجتماعی که مروچی تو هم بودن تصویر داره مطرحی کنش هم باشه با خونهای زیاد به دست شارت مردم ها به همین شکل در واقع وجودیتی بوده و به همین دلیل که من فکر کنم حدود 20 سال 30 سال پیش وقتی که ما یک سری مطالعات با پاتی داشت انجام بوده مثلا کجا کشوران از نظر تامین منافع عمومی مردم یک رفاه گشتریش هستن و خوشحالترن توشان، ولی استثناء مثلا همین کشورهای اسکاندیناوی مطرح بودن به دلیلشی که او دان تا این کشورهای اسکاندیناوی از سیستمانی که بوده چی هستندشان قدرت یک شکلانی در دست مردم هم هسته و همه احزابی که مردمان بتونن رهبریش بدن مثلا تونن این مسائل وجود بیارن. و خیلی خلاصه میکنم در رابطه چی بحثی نروتون گشتری دامه بدون شاه اگر چنانچه سیستم قدرت سیاسی هرمی بی از بالا به پایین بی متاسفانه چیزی جز همیشه که سرمایه‌داری دولتی وجود به و قدرت در دست یک حزب خاص و یک قشر خاصی از جامعه بی تنی ودید جامعه بشری تجربه شیری پیش داشته و چیکشان تمام محتاج رشد تفکرات دموکراتیک که جامعه مردمان وجود داشته و یک مثال خیلی کوچیک من اجازه بده مطرح بکنم. تو فضای دموکراتیک یا فضای به قول معروف سیاسی که تا کردستان هم مقایسه که فضای سیاسی که تا بلوچستان هست، چرا رهبری های سیاسی یا حرکت هایی که به قول معروف تا کردستان هستن دست احزاب سیاسی نه دست امامان جمعه، اما تا بلوچستان دست امامان جمعیانه کلا برگردی به فضای سیاسی دموکراتیک که مردم یک از نظر آگاهی ذهنی کجا با و که حق چی بزارند و چطور که بتونن حق برای حق واتش برای بیان حق واتش استفاده بکنن. چی پس خیلی مهمه که واقعا دموکراسی که ما شما داری خبری کنین شعاری دارین دینشا بتوان واقعا یک فضای وجود که پهکی مردم ها و حق و حقوق بزانه و در این حال این آزادی ها هم ببند مردمانی که داره یک حق خاصی باید فکر کنن که هستن چون بتونه وقت سازماندهی بکنه و بتونه برای به دست بیاره حق وقتش مبارزه بکنه و طبیعی در بلوچستان یا کشغوس یا تنش و چالش های همین مبارزات سیاسی که هر کس به حق وقتی بالاخره به یک شکلی برسیده یعنی نهایتا خبره به قول معروف همه کس به کرسی نندینی که زوری گشته و اگر در یک جامعه دموکراسی ببی مردمان زور بالاتر از هر قدرتی. همین الان دقت بکنید جمهوری اسلامی ایران زمانی که توده های مردم در کف خیابان هستن وحشتناکتر و بازتر بیشتر چشین که یک گروه مسلح یا جاگه بلوت یک مثل کار سیاسی مسلحانه بلوتی انجام بده. قدرت باید مال مردم ببید در دست مردم ببید اما یک ساختاری ببیده که بودن ساختار یک سیستم پلورالی ببیده و فقط متعلق به یک نگاه به یک فکر و به یک حزبی ببیده رقابت بین احزاب مختلف و بودن مردمان حق ببیده که بتونه انتخاب بکنه که به کجا حزب قدرت به دست کجا حزب کجا گروه به طور موقت بده نه به شکل ارثی. خیلی لطفا محمد جان فکر کنم باز آور کو تو
گلاش حوصله رو دیگه. نه خواهش کنم. البته شما وارد سیستم های اجتماعی مرموز بودن، چون سیستم های اجتماعی بالاخره جنبه های مختلفش هستن. مسائل اقتصادی هست، نمونه مثلا آلمان شرقی و غربی هست و همه یکی مردم، همه یکی سرزمینه، ولی یا نیمه مردم چهاری مردم پولدار هستن بعضیش خوبه و دیگه آلمان مردم وضع خرابه. چون سیستم هایی که اجتماعی و دولتی و ساختاران هست، معمولا فرق علت پیشرفت جامعه یاران که جامعه فقط برند. من فکر کنم گشتر ما مشمه مسئله حق و حقوقه واجه شبیه تو یحت برزا اگه ترا گپ ترانی ها. درود و درهباد منی براسان امید از شما درا شر رو وش ببین و سلامت ببین. من باز کوشش کو نیایم برزا بله سر کار بود گم، بله من گو که بیاین لطی گپان هستی که وجه رحیم کو ای گپان در اصل منی نظرا کمو اگرچه نیایم برزا ای معنایا بوده که خب شمای حزب به اصطلاح واهگان علی رغم این که نیت صحیح مردم واسطه راج بلوچ واسطه کوشش کنگین، خب من این نظر 180 درجه شما گونه فرق دارم و ما بی به اصطلاح لوتم که بلوچستان و هم آجویه برسه هم مردم راج بلوچ بتوانیم، ولی کدام راه قابل کدام راهکار قابل به اصطلاح بحث و گفتگو هستی که ایشی توکا رحیم جان علت گپانا گوشتی مثلا یک جاگا گوشتی که حکومت های ایدئولوژیک. خب این صحیحه که ما در آینده لازم دولت و هر ایدئولوژی، نه تنها ایدئولوژی دینی بلکه هر ایدئولوژی دولت ها جدا ببی و سکولار ببی. این صحیح گفتیه. اون تا یک جوری گوشی که انگار دموکراسی مثلا ملکانی که به اصطلاح دموکراسی نیم بند دارن مثل اروپا آمریکا، ایشان دیگه ایدئولوژی نیست، ایشان هیچ غیر ایدئولوژی کار کنن، در صورتی که هیچ ملکی دولتی نیست که غیر ایدئولوژی کار کنه، مگر ای که ای دولتانی که موجود تو که شما گندگاین اروپا و نزانم آمریکای توکا ایشان وطی ایدئولوژی ها چهر کنگاین و یک نام ایشیا دموکراسی نام ایره کدگان. ایشان ایدئولوژی چیه؟ ایشان ایدئولوژی ایشیه که هر کس آزادی دیگه مردمان استثمار بکن. نه این ایدئولوژی دورا دنیای توکا به اصطلاح ملکان توکا چکر رگای و ایشیا شهر دهگای و ایشیا نام گرتم مردمی حکومت مردم به مردم، در صورتی که عمل توکا ما گندگایم که 7 میلیارد انسان جان و روح و تمام زندگی ها ای همین نظام ها گتگان و مروتی اروپا و آمریکا شما به شتر زانین واجه ای بدبختیانی که شبیه جوست بگیر چون من نلوچم وارد بحث های من لوتم این گپان سعی کنم اگر اجازه ندهید نه برم جوست جالا. مستقیم بگیر. من جوست نیست، من جوست نیست، من گپ هسته، اگر نلوتین گپ ندارم. گپ 3 دقیقه معمولا کومنت. به هر حال نکته چیه که نیاییم بگوشین که ایدئولوژی نی، دورا ملکان ایدئولوژی هست، شما را بی ایدئولوژی هست، شما بی و یا اقتصاد باره گوشی که وقتی شما را جز کنه گوشی که ما حزب مردم قایم ای کارا کنیم مردمان آموزش رایگان فلان و یک سیستمی که بر حسب مناسبات تولیدی سرمایداری چکرید چگونه توانی ملکانی که تابع هست بلوچستان اگر چارچوب سرمایداری یا توکا بره یک چارچوبی که تابع کشورهای امپریالیستی هست مثل جمهوری اسلامی مثل رژیم شاه،
نتوانی بیایی و تابع بودن اقتصاد به این معنی هستی که تو هرچی گوشن لازم بکنی. یعنی تو نتوانی وقتی اختیارا ای کارا کنی کارا کنی، دلال بی، همین مثل جمهوری اسلامی، مثل شاه. یعنی نتوانی آتش‌واهگانی که تو را هستی، راهکاری که دهگاه بلوچستان آزادی و نمیدونم فدرالیسم، این چیزا من این نظر بیراه هستم. البته من شما را این مردم ها این فهمی راهان مردمان آینده تو که حقیقتا چیز کن ناامید کن، چون که هیچ ممکن نیست همچین راههایی بتوانی مردم رو به رهایی برسانی. منتظر مهربانی و شبیر خود تایی وجه نظر هستند دیدگاه من ساک شرق و رحیم در اگر کومنتی هسته در زمینه کامنت خاصی نیم منتظر شبیر جان شیک تو برال گوتی مثلا مطرح کو شیک تو شیش کجا بدون ایدئولوژی نیست. منم باورش یک هر کس عقاید هست، هر کس ایدئولوژی، هر فردی یک سری ایده ها یک سری ایدئال های هسته. ایدئولوژیست اگر کسی یک به قول معروف ایدئولوژی میبینی نتواند اصلا به دنبال اهدافی که هستندی گام بزوری تو برو. به همین دلیل ولی بحث سر ادانه وقتی که قدرت سیاسی دست یک کسی دیگ بود به عنوان یک مسئولی بود طرف ای حق میبیتن که خارج از مقرراتی که به قول معروف تصویب کنن. البته مقرراتی معنی همشی نه که وحی منزلند، بلکه بر اساس تحولات هر جامعه این قوانین مقررات توانند تبدیل کنند توانند بدل کنند و در هر جامعه ای که او دا به شکلی همین دموکراسی که تو داره مطرحی کنه مداره گوش، یعنی اگر چنانچه به شکلی این دموکراسی بودن بیوی و بخصوص قدرت اگر چنانچه در دست سوسیال دموکراتان بی، سوشال دموکراتان بی، حتی در دست به طور مشخص به شکلی دست لیبرال دموکراتان بی کاملا توانند ایشان در جهت این مسئله که مشکلاتی که به اصطلاح برای زندگی انسانانی که بوده هستند توشان توانند گام بذارن. من به طور مشخص مدافع سوسیال دموکراسی هم. یعنی که در ولی معنیش نه که در سوسیال دموکرات هایی که برای همین احزاب کمی اروپایی تا وقتی قدرت به دست گیرند توشان اصلا معنی همشی نبید که بر علیه دیگه به قول معروف سیستمی هستند که اون سرمایه ها توانند ایجاد به قول معروف کارخانجات بکنند فلان بکنند بهمان بکنند تو کارگر بشن، بلکه برای ایشی که چطورکا بتوانند در ارتباط با تولید کار و بخصوص اینکام و درآمد که هستین چطورکا در دست دولت هم یک بودجه هایی هم ببینید که بتوان یک تعادل نسبی بتوان وجود بیارید. گندگی که ماشما تا همه کشورهای اروپایی که هستیم ماشما زمانی که لیبرال دموکرات ها به قول معروف بخشان راستی سر کار آیند توشا شرایط زندگی مردم عادی عوض بید، ولی به محض اینکه سوسیال دموکرات ها سر کار یه مقدار مردمانی هوپ یا امید یا به قول معروف چی که یک انتظار مثبتیش میبینه سک باز گشتره بید. پس بنابراین این سک مهمه که در یک فضای دموکراتیکی که واقعا تشکل و تحزب و فعالیت جنبه کاملا قانونی ببی و یک دولتی میبید که بوده سرکوب بکن. من وقتی که باشه اگر چنانچه یک ایدئولوژی خاصی قدرت در دست بده دیگه ایدئولوژی رو سرکوب بکن. نمونه هم بسیار مشخصن که تنین وقتی در جهان حداقل یک سری تجربه بوده. به همین دلیل که نباید یک ایدئولوژی خاصی قدرت به دست بگیره، بلکه به طور کل آنچه که اکثریت قریب اتفاق مردم توده های مردم بتواند، البته به شرطی که در یک فضای بیتین بوده آزادی و آگاهی ببید و آگاهانه این مثلا آزادانه این امکان هم ببیدین که مردم آگاه اعمال اراده بکنن پوتش در آپمی تشکل در آپمی جامعه و ساختاری که یک به قول معروف عدالت نسبی توان وجود مطلق هیچ کجا وجود نداشته و نخواهد هم داشت، ولی به شکل نسبی گنده که مثلا در یک جامعه مثل سوئد به طور نسبی بلوت مقایسه بکنه گنده که کدام مقایسه بکنه مثلا نسبت به انگلیس بود عدالت گیشتره بود یک سری امکانات برای نهادهای مردمی فراهمتره گیشتره عدت کسی که به قول معروف سرمایه‌دار تو این میبی چوک مکان برای مدارس خصوصیشان که دیم بدن توشان خب
یک سری امکانات دیگری شو، ولی حالا من نزنم بروچ سوئد چطوره، ولی حداقل من مثلا کدیمایش کتر بوده که بودم شاه سوئدی چوکا همه مدرسه روان که همه کسانی که همه جاگایی که به قول معروف نزدیکش هستن آدم معلوم مردمان عادی هم چوکا بلوچا احتمالاً قضیه فرق کنه، یک شکل دیگری بود گرفته، ولی همین مسئله هم شما بیان مقایسه کنید در ارتباط با همه جاگاهانی که الان مثلا به عنوان کشورهای نظر اگه سوسیالیستی نامش بین سوسیالیستی هستن خیلی وحشتناکترین روابط بودن. به همین دلیل مسائل نسبی اند عزیزم، مسائل به شکل مطلق نه و ما در شرایط اجتماعی و به قول معروف تاریخی که هستیم در مناطقی مثل جامعه ایران که بلوچستان الان چه بلوتی یک بخشی از همایی سرنوشتی گریوارده بوده، خواستار یک همچین راهی و یک همچین روشی هسته که نسل‌های بعدی بر اساس ایشی که جامعه جهانی چطور که دارید مسائل حل کن پیشرفت کن چه وجود داره. خیر انتظار بوده شبیر جان که بروچگی زمانه که تا شعار زن زندگی آزادی به یک جاگاهی برسیدن که جهانیان اعلام بکنن چی که انقلاب جهانی زنانه که الان تهدید ایران داری اتفاق میفته. پس بنابراین جوامع جهانی، جوامع انسانی در این جامعه در حال تحول برای 50 سال دیگه من تو نزانی چه اتفاقی که دقیقاً این همین داستان برای مسائل مختلف دیگه هسته. من آفرین دیگه به قول معروف جواب دیگه برای شبیر نیست، جز میشه کمی برای مرز کنم. سلامت ببخشید من جست جواب ندادم. من 10 ثانیه اجازه محمد مو جست بکنم جواب نده رحیم 10 ثانیه بکن جست ها من جست شیه رحیم جا تو من جست جواب ندادم. حق ملل در تعیین سرنوشت تو اصلا سرگوازی کو و پدا تو همیشه بحثان تو کار روی کوبا چپسه کره شمالی و روسا و این چیزا ملتوارم بشه که یادآوریت کو بس بذار جست پدا کردم ما دیگه بهش کنم حق تعیین سرنوشت حاکمیت ملی حق ملل در تعیین سرنوشت شی پاک شما لوکین چیزی هست البته ما هم گفتم تو این چیزا آزمانگامی حکومت ملی بعد تران تو کارشی توریزه بود و رنده بانگونه بود شی پاک چی شما مقصد مراد چیه؟ آیا حق ملل در تعیین سرنوشت کلینینگ واشته حق مسلم ملتانه یک شما هنو یاتا باشه حق حاکمیت ملی یا دولت ملی شما شوارده ایشون بیرون پاک چی شما پدا روشنگری تو هنگه توضیح نده شما دا بیای روشن بگو شبیرم بهتر دو روشن بگو که حاکمیت ملی در بلوچستان یعنی حاکمیت سرمایه‌داران و پدا اشیا تحلیل بکنید از نظر سیاسی در چی وقت که ما لوتن جامعه بلوچستان حاکمیت سرمایه‌داران بی مثل بنگلادش و پدا رنده و مردمان شعور فهمند که بنگلادش چطوره ما هرچی حاکمیتی لوته یا نلوته من باز همیشه توضیح بدم من لوتن توضیح بدم وقت نیستیم بنگلادش باره مردم فکر کنن ما هرچی حاکمیتی لوته یا نلوته و آزاد به تو بنگلادش دابا ببین مبه شما حزب برنامه تو کلی گوشه‌گاهی شما رسول دولت ملی بس تو 2 ثانیه تیم 2 ثانیه طولانی بود بلد که محور کنن من حساب داشت 3 ثانیه انو 15 ثانیه بود کلا اوکی چرا حق تعیین سرنوشت تا سرحد جدایی که متاسفانه شعاری بیش نبوده هنگت هم به همین شکل هست انتشان چرا که هست از همه جناهای چپی که همه موقع ما گونش بور بودگین و به شکل با مستار در واقع کاری کرده بود چرا الان به یک شکلای دیگه داریم توجیه کنن تو و هنگت هم گوشن شکل بله بذارید نظام یک حکومت ایدئولوژیکی که وقتی که سر کاریه اونا وقتی اجازه دادن که مثلا ملتان تکلیف و توات روشن بکنن غیر ممکنه که همچین چیزی بیه اگر چنانچه حزب کمونیست روسیه آوادی توانتی اجازه بدن که تاجیکستان و نزانو ارمنستان یدگران براواتش مستقل ببودن گوڑا آوادی توانتی مثلا بکنه خیر عملا وقتی که قدرت در دست یک سیستم کپ و یک سیستم ایدئولوژیک ببی no way که سیستم به شکل تمامیت خواه مبیده فرق نکن چه ایدئولوژی دینی ببی چه ایدئولوژی غیر دینی ببی به همین دلیل شی ضرورت این که یک سیستم پلورال ببید نشه که فقط یک سیستم تک حزبی ببید منی جستشی باند توشی که به قول معروف اگر موفق ببین تا ایران مثلا یک سیستم وجود بیاد یک سیستم شورایی ببید که احزاب چپ بتونه قدرت در دست بگیرن تو شام آیا واقعا اون تمام احزاب چپ بده مچیش بیاد که تفکرات مختلفی و احزاب راست هم اجازه بی فعالیت بکنه یا نه یک جست که من تری کنم من جواب بده چرا ولی در کل حق تعیین سرنوشت با حاکمیت ملی حق تعیین سرنوشت اتفاقا یک درجه بالاتر از این حق حاکمیت ملی که ما حزب مردم بلوچستان مطرح کردیم به دلیلی که ما وقتی
وقتی که یک سیستم فدرالی را در جهت همزیستی مسالمت آمیز ملتانی که در یک سرزمینی دارن کار کنن توشان تحلیلی دین یاری ولی حق تعیین سرنوشت اگر یک ملت مستقل بی حق انتوایی طبق منشور سازمان ملل اجازه ده یک بودند که یک جاگاهی که این روابط به شکل استعمارگرانه بی حق هستند مردمانه که به اصطلاح بتونه سرنوشت از طریق یک رفراندوم تعیین بکنه و اجازه ده من برم ولی کجا دولت استعمارگر این اجازه تنیودی به شکل عملی داده بود تا زمانی که تمامیت خواهی ببیتیم بر حاکمان فرق نه که حاکم بورژوازی سرمایه‌داری جهانی ببیته یا فرق نه که حزب کمونیست روسیه یا حزب کمونیست چین ببیته متاسفانه به همین دلیل که می باوریشین که در یک ساختار فدرال و پلورالی که جدایی دین از دولت به عنوان ایدئولوژی و دین هرچی نامی بلی در ساختار ببیته دموکراسی خیلی سریع‌تر می دموکراسی که هم شبیه در واقع منفی حساب کنم از دیدگاه شما تو هم رسول شاید هم به همین معنی بیتین وقتی که اگر چنانچه به شکل دموکراسی به معنی همه چی باشن تی تودگرایی بلوت مطرحی بکنه شاه خب خیلی راحت هر کسی توند بالاخره با ابزارهایی که در دستی هستن از توده ها سوء استفاده بکنه چه ایدئولوژیست مذهبی ببینید چه ایدئولوژیکی آنچنانی دیگری ببینید به همین دلیل سک مهمه که در یک ساختار پلورالی و در یک جاگاهی که مولتی به قول معروف نشنال هست مثل ایران یک سیستم غیر متمرکز به شکل فدرال یا کنفدرال توان همزیستی مسالمت آمیز به وجود بیارید و الا کاملا ما حق تعیین سرنوشت باید بید ما هم اتفاقا حق تعیین سرنوشت جز اصول و باورهایی که ما را در اساسنامه و مرامنامه به قول معروف حزب هم هستن جز برنامه هم هستن ولی چرا نسل‌های بعدی تعیین کردن مثلا فرض که اسکاتلند در نظر بگیرید یه زمانی بوده که به هر حال مجبور و محکوم بوده که به همین شکل بمانه به شکل یک سیستم فدرالی پوتش بمانه حالا نام فدرال نه یک نام دیولوشن به قول دیولو ده ولی در عین حال الان گندگی که نسل‌هایی که الان دارن زندگی کنن ایرلند و نظام به اسکاتلند داره حق دادن که رفراندوم بکنن حالا اگر تلیدش نکرده ممکنه بعد در درجات بعدیش کنه بنابراین تمام بستگی هست که جامعه و مردمان جامعه بودن در فضایی که حالا نامی هرچی بلوتیم بلی در فضای اجتماعی که هستن به چه شکلی این توانش ببیتن که ویتی حق بزانند ویتی حق مطالبه بکنند و ابزارهایی که برای رفتن به حقش هستن چیه هرچی جامعه دموکراتیک تر ببید این ابزارها و این به قول معروف پتانسیل ها راحت تر برای شیکا مردم تونه برن و الا چیزی جز دیکتاتوری نمیتن دیکتاتوری فرق نکنه کجایی من تو محمد جان میکروفون بسته رحیم جان شمای مدنی اشکال ایشی که کشورهای امپریالیستی ها با کشورهای تحت سلطه قاطی کنه مثال کاری سوئد گوشی ولی بلوچستان ایران قاطی کنی سوئد اصلا این دینش غلطه جای نام بگر به عنوان نمونه فهمم در همین جوامع امروزی یک جای نام بگر نیستی ولی لوتین شهر بکنی اجازه نیستی انو نیستی ولی لوتین شهر بکنی شبیر تو ببین نوبت تی نوبت هنه تو اجازه نگرفته و پدا خبر هن کنگه پدا هم دنبال دموکراسی هم هسته چوش نبید نه باید نظم ترتیبی بیتن اجازه بشانه که مردمانی که احتگاه هیچ گپش نکوته شامتی نظر بگشم برای که نظم ترتیبی من رحیم لوتم که منی گونه مناظره کنه یک بار هر کس لوتی منی گونه مناظره کنه ای باره فقط نه لوتین گپانا که ما ببرین اگر لوتین و حقیقتا مردم مشکلات حل کنین و تی لینا بیاین مناظره کنین بچارین چی گوشین شما همه رضا پهلوی پروگرام گوشین همه تو توانه و رحیم قرار مدار بلیک شما توانی مذاکره بکنید ولی بحث ما دو نفر ایدان نه چون به شکلی شما یه سری سیستم های فکری و عقیدتی ها مطرح کنید که شما معمولا خب بحث های مذاکره ای هم به یه شکلی آقا جا من راکار علمی دو نفری اجازه بده آجا ابراهیم تی نوبتی
از کنه سنگتان شما که ادمینی یا چی هستی من انتقاد توهین چند جلسه شما یادم کنه که تمام سنگتانی که ادمینه سنگتانی که یا این سر بحث کنه بعد برن جهل به دلیل که دیگه مردمان 1000 نفر جهل نشه روتون جوز بکنه من جوسی نیست و بحث دو طرفه بوده و دموکراسی شعار دموکراسی می سنگتان دنشان دموکراسی نکوب کنه اگه معتقد به دموکراسی خب به نوبت باید کار کنه خواهش کنه وقتی ما هم نشته که گوش دارن چیز یاد بگیریم اینم فقط اعصاب خراب ببین مایی که جهل یا خبر کنیم بار جهل بری دیگه مردم تا نوبت برچی برانتش جهل واجه ابراهیم برچی واسطات دلیل بوشی واسه برانت جهل به دلیل سنگتان دیگه جهل هست چون بیان سر خبر بکنه بس این دیکتاتوری لین چونه لینه که تو مردم دیم بده جهل جهلا بچه دیگه داشت من اعتراض جهلا دیم برم جی من نطور وقت رعایت کنه سنگتو شهریار جان من لطف شهریار جان من نطور من انتقادی هست به خاطری که دیگه مردم جهل نشن مثلا هر کس میکروفون بذاری مردمان را پچه ابراهیم جان مردمان را که بس جان برتان شما رسول جان رعایت کنه نداد تو گپ جته چشم وجه بلوش منت باشه ابراهیم جان منت باشه جی باشه وجه کت کتای دیوان بردیم سلام نوبت شماست در خدمت شما با من بودید آقای بلوچ ساسان هستم بله درود خدمت شما بله. سلام و عرض ادب خدمت همه دوستان گرامی من ببخشید بلوچی نمیتونم صحبت کنم ولی به زبان کردی بجی خلکی بلوچستان درود بر ملت شریف بلوچستان ساسان خاتونی هستم از حزب دموکرات کردستان ایران سلام دارم خدمت آقای بلیده‌ای آقای رحیم بندوی عزیز و دیگر دوستانی که حضور دارند چند وقت پیش ما در ندای زاگرس برنامه‌ای داشتیم در رابطه با اعدامیان بلوچستان و اینکه بسیاری از شخصیت‌های سیاسی و فعال حقوق بشری بلوچ در اتاق ما بودند عنوان کردند که اکسیون‌های زیادی در اروپا میشه و فعالیت‌های زیادی از طرف احزاب بلوچستان و شخصیت‌های سیاسی و حقوق بشری انجام میشه منتها به دلیل نبود رسانه‌ای پوشش وضعیت بلوچستان فعالین سیاسی بلوچ کمتر از بقیه ملیت‌ها هست. من تو اون برنامه به دوستان قول دادم که با مسئولین کرد چنل رسانه رسمی حزب دموکرات کردستان ایران صحبت می‌کنم که بتونیم این فعالیت‌های هموطنان بلوچمون رو پوشش بدیم. من تونستم با دوستان صحبت کنم و با کمال افتخار استقبال کردن از این موضوع. من الان خواستم خدمت دوستان عرض کنم احزاب و سازمان‌های بلوچستان شخصیت‌های سیاسی و حقوق بشری یک شماره ارتباطی به ما بدهند که ما بتونیم با دوستان در ارتباط باشیم و هر گونه فعالیت فعالین سیاسی احزاب و اکسیون هایی که میشه رو حتی الامکان بتونیم پوشش بدیم. من از دوستان تقاضا میکنم یک شماره واتساپ خدمت کدوم یک از دوستان اگر که بفرمایید من بدم که بتونن با من در ارتباط باشن و هر یک از احزاب بخش روابط خارجی احزاب و شخصیت‌های شناخته شده و روزنامه‌نگاران و فعالین حقوق بشری از طریق یکی از دوستان با ما در ارتباط باشن که ما با دوستان تماس بگیریم و بتونیم حتی الامکان یار و یاور ملت شریف بلوچستان در این جنبش و قیام باشیم و همه با هم در کنار هم خواهیم بود. من سپاسگزارم از همه دوستان، عرض خاصی نیست، فقط خواستم این رو خدمت دوستان عرض کنم. آقای محمد کدخدایی، من یک شماره واتساپ خدمت شما خواهم فرستاد. هر کدوم از دوستان از احزاب بلوچستان، جبهه متحد بلوچستان، حزب مردم بلوچستان، احزاب دیگر، حتی الامکان با آقای کدخدایی در تماس باشین که ایشون رابطه بین ما و شخصیت‌های سیاسی و فعالین مدنی و حقوق بشری بلوچستان باشن. آقای کدخدایی، من ندیده و نشناخته این مسئولیت رو برای شما گذاشتم که شما رابطه بین ما باشید و من در خدمت دوستان هستم. خیلی ممنون از حمایتی که داری از
از بلوچستان. البته ما فردا هم تو استکهلم یه تظاهرات داریم از ساعت 11:30 تا 1:30 هست. اگر دوستان کرد هم احتمالاً دوستانی که در استکهلم هستن دوستان کرد هم خبر کردن در این تظاهرات شرکت بکنن، ولی اگر کرد کانال بتونه پوشش بده هم خیلی خوب میشه. بله، من حتما همین امشب با دوستان صحبت خواهم کرد. اگر که امکانش بود حتما بتونن پوشش بدن این موضوع فردا رو که اولین حالا کار هم باشه. من سپاسگزارم. من نتونستم برای شما پیام بفرستم آقای خدایی، اگر که یک پیامی برای من بفرستید که من شماره واتساپی در اختیار شما قرار بدم که دوستان از طریق شما با ما در ارتباط باشند. باشه، حتما. ابراهیم تو مارک جنگه. Arkadaşlar düz spas. Biji Kurdu, Biji Kurdistan. من فقط از خواهش میکنم اگر میتونم تماس با ما تماس میگیره که فردا ما راهپیمایی داریم ساعت 11:30 تا 1:30. اگر دوستان هستن من تلفن براتون میفرستم که با هم در تماس باشه. همین فقط. خیلی ممنون. مرسی. سپاس. واجه مکران. من بلوتا یک آخری نکته اضافه بکنم که ایشین که یک تنوع و گوناگونی، اگر شما حزب برنامه ایشین که جغرافیای سیاسی تو که بمانید ایشان وقتی دستور کار قرار بدید، چونکه ای اول ایشه که تنوع و گوناگونی جغرافیای سیاسی قبول کنک بید، یعنی بلوچ بلوچین، کرد کردین، عرب عربین، ترک ترکین، ترکمن ترکمن. هیچ کس حق نیست که دیگه یکی واسطه آیدنتیتی جور بکنه، نهایی واسطه هویت جور بکنه. دو، بلوچ به عنوان یک راج، به عنوان یک ملت، هیچ گروه حزب سیاسی ای حق نیستین که بلوچ بیاریتی وتی مفهوم تو کا، چونکه دموکراسی تر یک کنه تو بلوچ بیار یک روچ بگو تبار، دیگه روچ بگوش که بلوچ های ایرانی های بلوچ تبار، دیگه روچ عشیره، یک روچ قبیله، دیگه کوفت و زهر ماره گوشی. سیمی نکته، بلوچستان به عنوان یک سرزمینه، یعنی بلوچستان به عنوان یک سرزمینه. و چهارمی نکته، بلوچ راج وتی ماتی زبانا وتی ملک توکا رسمی، یعنی اداری جاتا آئی حق کے تو لوٹی تی چشمہ کر رہا. ای چاری چیز که من گوشتم ایشان اگر شما منید کتا آیا گرا شما بلوچ راستین حزب سیاسی. اگر شما وتی کلام تو هر کجا که دیوانه شده شماره زور نرسید، شما بوشته، شما زور هستی، شما وقتی راجه سر اعتماد کنید، شما راجه شما را پیش داشته که ما شما پشته هستی. اچو که مولانا عبدالحمید پشته وشتاته تا مولانا عبدالحمید در واقع راجه صدا بید پیش داشت راجه بلوچا که ترسانی شده. فقط وقتی واهگانی واسطه دیپلماسی گفتمان محکم بوشته با شامت وقتی گپم بجنتا، چونکه ما نلوتین گیشتر از این بازی بوریم. پنجمی نکته ایشه که دموکراسی به خودی خود وجود نیتی. دموکراسی ام مجلسی که واجر رحیم بندوی روت شهرام و فخراور و ایکس و ایگرگ کشا بلوٹی بینی دیتے که بلوچ راجه واسطه یک شر ریپرزنتیو بیتے، ام مجلس به خودی خود جور نبی. ام مجلس باید من تو جور بکنی. ام مجلس باید ام مردمانی که در جغرافیای سیاسی زندگی کنگا آیا باید جور بکنه، آیا بیسا باید جور بکنه. آیا بیس چطور جور؟ ششمی نکته، آیه بیس همادی جور بیتی که ما در مرحله گذار از جمهوری اسلامی مار شما را یک 50% دایلوگ و گفتمان 50% سک بسیار مهمتر از گذار خود جمهوری اسلامی هسته که آودا شما بلوچ راجع آواز ببینید. همه انسانانی آواز ببینن که شما مایندش دوست بی، شما کارش دوست بی و بلوچ شما را چی بکنه، اعتماد بکنه و شما را این قدرت بدین. نی مردم کہتے ہیں چاری کے واغان ہاں یہ انسان کار کنگا، یہ عذاب سیاسی کار کنگا، بلوچ راج شمارا ایچ وقت نشموشی شمارا مدد کرتے ہر نمونے شما پشتا و شمارا بلے اگر ای چیزی که من گوشتا ای پنچه ششی نکته که من گوشتا ایشا اگر شما گوشه که میں زور نرسیتے عذاب سیاسی باید زورا وقت خلق بکن.
احزاب سیاسی کول سویدین که بر ردسکوپ به تو دستا بکن ابزار و تورزا باید وقت فراهم بکن ابزار و تورز که آسمان نکه پا زمین سرا تو باید ابزار و تورز یعنی فراهم بکنه تی اتاق فکر بعدشان جور بکن تو باید لابیگری بکنه تو بتوانه روچ پر روچ و طرف پرزورتر بکنه سلامت صوبه باد مهربانی واجه مکران تو وش گپ کنه تی گپ وشد می وقت حلاسه در واقع وقت حلاسه ولی باید ماشی باشن بلوچانی که استکهلم نزدیکم بانده حتما زهرشانی یا بحر بزورند و او هم به قول معروف هر پرچم و بیرق و شعارش هست تو هم ودی همراهی بیارند تظاهرات آزاده در رابطه با واجه بلوچ من ندارم رو مشترک بندن ولی چه پیش این که من مایک شما رو بدم چه رحیم هم دستبندی کنن اگر محمد جان بخش جزئی تظاهرات باره یه تظاهرات فراخوان دهنده رسمی حزب مردمه اگر دیگه گروپ هم فراخوان داخل شما دنبال رو آیانیش من ندید تشبه اعلامیه مشخصی نه حزب مردمه حزب مردم داتا رو فیسبوک حزب و مردم به ندید نام برمش فکر کنن گرگ بوده رحیم نه سلامت باشه نه حزب برامشا مردم نام داتا یا برش اطلاعیه نگیره چیزی اگر دیگه اجازه بده حزب داتا ناصر شما اطلاعات رسول اجازه بده ناصر اطلاعاتی هست ناصر معمولا نه سلامت محمد نه جان واسه راه ده من ندید برمش مثلا برنامه ریزی کته نه حزب مردم طرف برمش نه برمش طرف مردم هر کسی مستقلانه عمل کنه و شی مثلا به شکل هایند و برام شیگین و یه دیگه رو حمایت کنند یه دیگه گروهان دیگه هستن که ایرانیان لایت گشته ما کوین دیگه سازمان ها حالا میانت یا میانت مردم نزانتین بله خوب چون ماش کوت لایت دیگه رو هم گشته ما کوین چون با چون گزارین بلوچستان خوب بازی مردمی هنیگه هم اعدام بود تگن تو بازی نه هم منتظر اعدام هم متاسفم سلامت پس ناصر جان برمش برامش یا رسمی برامش اشیا اطلاعیه داتا درسته یا آن نه داتا ها دیگه داتا ها من ندید نه من برامش بچی تو من احتمالا هستی آهنگش توتی هم اینستاگرام و توتی اینستاگرام هم من فیسبوک نچارت بلکی پرسیان آنشا محمد جان تو هستن برای ولی من راه دیشان پتی راه ده من ساتم سی باز آها راه ده من راه ده حتما تو همیشه سلامت راه باش ده چیز میزنم و همین چیزای مستقلی که شما هر حرکت حزب مردم یا برامش یا بلوچی تنظیم الیت بدون تعصب بر چیزایی که عمومی مثل اعدام شام ببخشید من وقت نیست شاید مشخصا شما پوت فیسبوک یا جاگاه دیگه شنگ بکنید یه فردی دیمش بده ما هم دیمش دنگو مستقلی حرکت با از مردم بدن تن راز برون بهش بدن بلوچی بم بعد مستقل آدگر یام بیانتیم بعد ولی عادی که یوان برس مواظب ولی عادی پاچکس خطرناک است مرو جانت شما پخش بودن فیسبوک هم پخش بودن 4 روز ما پخش کرده اینستاگرام هم پخش بودن به مردمانی که من تلفن بودم من دیم داده چی برم چی پروگرام برنامه چی بوده تمام جایی که من زانته من دیم داده کسان تلفن من نبوده من دیم داده ولی te فیسبوک هر شب من جانو الان هم جانو اپاد هم جانو هر 4 ساعت یا برم te اینستاگرام و جاتا چی جاتا فیسبوک دیگه سنگتون ندیسته من تو دیگه برو چهار شهر من من اپاد دیم بدم من به بچه دیم بدم مشکل نه همین فیسبوک دیم بدم اپاد مهربانی چه پهکان که دیوانش بحر زورته وجه بلوچ من نتوانم فقط کامنت دم با توجه احترامی که واجه علی شاه هستن سلام عرض درود کنم که تی سوالات واشه موضوع مطرح کو که بازوان یک بدنی مثل سکولاران که یک دستی تو مذهبی یک دستی اگه بتونه در شورای برنامه ریزی آینده بحث سکولاریسم که یک سری دلواپسان سکولار یا دلواپسان مذهبی رو بتونن دلگرمی پیدا بکنن در یک مسیر خط مبارزه قرار بگیره یکی از موضوعات آینده در شورای برنامه ریزی مطرح کنیم من نتوانم مشکل کنم باز خوشحال بودم که واجد شاه یه سوالی مطرح کنم من نتوانم واجه رحیم اگه تو جنبندی هسته به طور شاهو تو گپی ها من نه منی واجه البته که دوئل نه انشالله دیگه وحدی خبر کنی کمی من دو گنگا پیسرا کامنتیون هسته ولی بل دیگه چفی انشالله سلامت باشه سلامت واجه رحیم ترک جنبندی هستیم تو جنبندی بکن بعد بنده ما دیوانا بند سلامت محمد جان دمه براتید شما و به اضافه تمام عزیزانی که برحال دیوانی تا هستند گف همیشه برحال ماشوا تا زمانی که
متوانید و همدیگه تبادل نظر بکنید تا زمانی که متونی همدیگه این بردباری و مدارا ببینید که همدیگه نقطه نظرات گوش بدارین، هیچ موقع تحول و تغییر نیید و خوشبختانه پیش داره که بید که این پتانسیل یا ظرفیت بردباری و مدارا و تعامل گلایش تبدیل بیتیم به یک نکته عمومی، به یک مسئله عمومی که پهکا کوشش همشیه کنگند که همدیگه را هماپیم که هستند جاه بیارند و هماپیم که هستند همدیگه را قبول بکنند و برایشی که بتوانند و همدیگه یک یونیتی به قول انگلیسی یونیتی این دایورسیتی یا یک همبستگی با تمام تفاوت‌ها ببیتش که راز همزیستی مسالمت آمیزه به وجود بیاد. شیستک شرن ماشماید واقعا تونید با نظرات متفاوت با همدیگه تبادل نظر بکنی و طبیعی که در این بده و بستان ذهنی فکری خب تحول وجودیه، تفکر نشان وجودیه. حتما یک سری راهکارانی که به قول معروف بعضی وقتا کسی زیاد حواسی نه یا کسی دیگه گویا یک انتقادی داریم مطرحی کن توان دقتی گشتری بکن و بتوان یک راه حل مناسب تری برای موزلی که موزل عام یک گسلی برای تمامانه وجود بیاد انتشان. ولی عرض همیشه در هر صورت من گشتر عرض نیم و مشمی وقت نگرانم مشمی منتوار که برحال برنامه تان ترتیب بده و بازم منتوار شد بحضورو کن که برحال چه گوشش داشت و چه اظهار نظرش کرد چه کمک کند به ما شد تماما که بتوانه دیما بره. سلامت مهربانی منطق مواده و هنچوش که دیوان مردم که بحر زورت گوشش داشت و بحثش هم شرکت کرد و امیدوارم که پهکان بیان تو و دیدگاه و نظر در رابطه مسائل مختلف بلند، ولی معمولا خب کلاب هاوس معمولا وحد محدودند و دو نفره بحث کنن یه مقدار مشکله. البته خوبن فکر کردن تا حدودی مرانتان نقطه نظرات رو بگوشی، ولی منی حالا یه مقداری هم راحت نه فاکین وقتی نظر ها مردم به طور کلی مطرح بکنده بشه که مسائلان بازند. واجه بلوچ تو دا روما بند کن و منم یک نکته قبل از این اتاق بند کنه که اجازه بدید من سپاس ویژه از کاکساسان داشته باشم به خصوص با توجه به این که به هر حال میدیا رسانه الان واقعا حرف اول میزنه برای رساندن اخبار، اطلاعات و آگاهی. همچنان که برای این میدیاهایی که به شکل ماهواره‌ای هستند جایگاه بسیار ویژه‌ای دارن، چرا که متاسفانه در ایران اینترنت خیلی ضعیفه و بیشتر مردم در واقع این میدیاهای ماهواره‌ای رو دارن گوش میکنن. هر وقتی هم که اینترنت بهتر بشه به هر حال شبکه‌های اجتماعی هم الان نقش بسیار پررنگی رو دارن بازی میکنن، ولی این جای سپاس ویژه داره و امید که همچنان که این شعله‌های زن زندگی آزادی، ژنژیان آزادی همچنان در بلوچستان، حالا به قول معروف به شکلی بعضی وقتا این شعله خیلی پر رونق‌تر و بعضی وقتا هم کم رونق‌تر میشه ولی وجود داره و امیدواریم که برای مردم کرد و کردستان هم این جمعه‌های خونین زاهدان رو همچنان زنده نگه دارند و همچنان که زنده هم نگه داشتند یک همبستگی همچنان که تاریخاً این همبستگی وجود داشته بتونه رشد بیشتری بکنه و این همبستگی در میان تمام ملیت‌های ساکن ایران و تمام مردمان گوناگون ایران به وجود بیاد تا از دست این رژیم ضحاکی واقعا رژیم اعدامی کودک کش انسان‌ها رهایی یابند و یک زندگی به هر حال انسانی داشته باشند. زنده باشید. تشکر. بله منم سپاسگزارم آقای بندوی گرامی، همچنین از آقای ولیده عزیز. من با اجازهتون مرخص میشم از حضور شما. ما باید در کنار هم باشیم، محکومیم به در کنار هم بودن علیه فاشیسم مرکزگرا از نوع تاج و عمامه یا هر شکل دیگری که باشد. سپاسگزارم به امید پیروزی همه ملت‌های تحت ستم در 100 سال اخیر و رسیدن به اون شأن و کرامت انسانی که همه ما برای اون مبارزه می‌کنیم. سپاسگزارم، هستم در خدمت دوستان. خیلی ممنون. البته وقت ما تمام شده، در حال بستن بحث و اتاق هستیم.
تظاهرات فردا هم از طرف سازمان زنان بلوچستان برمش که در استکهلم هست. امیدوارم که همه کسانی که در استکهلم هستن یا دوربر بتونن شرکت بکنن در این تظاهرات. وجه بلوچ یا سعید در روم شوی دسته چون که بندی کنه من نزانم. سلامت.